دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنونم که با سابسکرایب کردن کانال عضو ثابتی از خانواده گرم و دوست داشتنیمون میشید. جمعی صمیمی از دوستانی مهربون و خوشقلب که در هیچ کانال دیگه‌ای نمیتونید پیدا کنید. عزیزای دلم، ضمن تشکر و قدردانی فراوان بابت همراهی و حضور سرشار از عشق و مهربونیتون تا پایان سرگذشت نفیسه، میخواستم خدمتتون اعلام کنم انشاءالله از یک شنبه شب با یه سرگذشت جذاب دیگه مهمون خونه های گرم و دلای مهربونتون خواهم شد و تا اون شب شما رو به پروردگار مهربون میسپارم. دستی به ریش و سیبیلش کشید و با سرخوشی و حالت پوزخند گفت رام میشی. خیلی زودتر از چیزی که فکرشو بکنی. اینو گفت و بدون خداحافظی کردن از بچه‌هایی که ادعا می‌کرد دلش واسه‌شون تنگ شده از خونه بیرون زد. با رفتنش زانوهام سست شد و همونجا روی زمین آوار شدم. شک نداشتم این مرد به راحتی دست از سرم بر نمی‌داره. اونقدر حالم بد شده بود که بی خیال رفتن بازار شدم و به بچه‌ها قول دادم یه روز دیگه ببرمشون. دل و دماغ بیرون رفتن از خونه رو نداشتم. دلم می‌خواست بچه‌هامو بردارم و برم یه جای دور، جایی که هیچ کسی منو نشناسه و دست هیچ کدوم از اقوام منفعت طلب تیمور به هم نرسه. اقوامی که میدونستم فقط و فقط به طمع ملک و املاک و اموال کلونی که به بچه‌هام رسیده بود دندون تیز کرده بودم واسم. ناهار و آبگوشت بار گذاشتم چون حوصله هیچ کار دیگه‌ای رو نداشتم. یادم تازه ناهار بچه‌ها رو داده بودم و تو اتاق دراز کشیده بودم که خسرو دوون وارد اتاق شد و با صورتی که وحشت ازش میبارید گفت ننه بیا که شهریار حالش بده. با ترس و وحشت از جا بلند شدم و به سمت حیاط دویدم. شهریار کنار باغچه زانو زده بود و داشت بالا می آورد. با ترس جلو رفتم و تن یخ زده و لرزونش رو بغل گرفتم و گفتم خاک بر سرم. چی شده؟ خدا مرگم بده شهریار. منو ببین ننه. چی شده خسرو؟ چی خوردید مگه؟ خسرو در حالی که صورتش خیس از اشک بود و حقیق گریش بلند شده بود گفت من چیزی نخوردم ننه، ولی شهریار همه آب نباتایی که عمو وقتی تو نبودی بهش داده بود و خورد. بعد خوردن اونا حالش بد شد. لعنتی به قاسم فرستادم و تن بیجون شهریار رو بغل گرفتم و از خسرو خواستم چادرم رو بیاره. به سختی چادر رو دور خودم گره زدم و دوباره شهریار رو بغل گرفتم و با عجله از خونه بیرون زدم. شهریار بی حال و بی رمق توی بغلم بود و خسرو مدام گریه میکرد. کلافه رو به خسرو گفتم بریم خونه سکینه خانم و با عجله به سمت خونه سکینه خانم رفتیم. با خودم گفتم بالاخره اون از من بزرگتره و تجربه بیشتری تو این مورد داره. سکینه خانم با دیدنمون هر زد شهریار رو از بغلم گرفت و گفت تنش سرد دختر، حالش بده، باید ببریمش طبیب، خدای نکرده از دست میره. با گریه گفتم دور از جونش، کجا ببرمش؟ من که جایی رو بلد نیستم. سکینه خانم پسر بزرگش رو صدا زد. حدوداً 17-18 سالی داشت. مراد مادر، بیا این بچه رو بغل بگیر، باید ببریمش پیش طبیب. میبریمش پیش طبیب فتحی. به خدا که دست شفاست. پاشو نفیسه، نمیخواد انقدر آبغوره بگیری. پاشو که بچت از دست رفت. به جای آبغوره گرفتم باید فکر چاره بود. ذهنم اصلا کار نمیکرد. به سختی خسرو رو راضی کردم اونجا بمونه و سپردمش به دختر سکینه خانم و خودم با عجله پشت سرشون به سمت مطب طبیب را افتادم. مطب فاصله زیادی تا خونه نداشت. تقریباً 1 رو پیاده روی بود. 1 روبی که واسه من قد 1000 ساعت گذشت. و تا برسیم به اونجا 100 بار مردم و زنده شد و لعنت فرستادم به قاسمی که با اومدنش فقط مایه عذابم شده بود. وارد مطب که شدیم منشی با دیدن حال بد شهریار از باقی بیمارا عذرخواهی کرد و ما رو خارج از نوبت فرستاد داخل. بعد از اینکه بیماری که وقتی ما رسیده بودیم پیش طبیب بود از اتاق خارج شد، ما وارد اتاق شدیم. اما در که باز شد و چشمم به بهرام افتاد، تازه فهمیدم فتحی فامیل بهرامه. چون پسرعموی فیروزه بود. اما اون لحظه اونقدر حالم بد بود و نگران شهریار بودم که اصلا فکرم به سمت بهرام نمیرفت. بهرام با دیدن من با تعجب از پشت میزش بلند شد و شهریار رو بغل گرفت و روی تخت خوابوند و گفت خوبی نفیسه؟ اینجا چی کار میکنی؟ پسر سکینه خانم با تعجب نگاهی به ما انداخت و با اجازه‌ای گفت و بیرون رفت. خدا رو شکر سکینه خانم داخل نیومده بود وگرنه باید تو اون شرایط به سوالات اونم جواب میدادم. بهرام مشغول معاینه شد و گفت چی شده؟ چی خورده؟ از کی به این حال افتاده؟ در حالی که بغضم و فرو میخوردم همه چیزو براش گفتم. بهرام رفت و از تو قفسش یه ظرف برداشت و گذاشت زیر بینی شهریار.
شهریار سرفه‌ای کرد و چشم باز کرد. چند دقیقه‌ای معاینه بهرام طول کشید و بعد گفت: حدس میزنم مسموم شده باشه. فشارش پایینه و احتمالاً قندش رفته بالا که به این حال و روز افتاده. من اینجا نمیتونم قندش رو بگیرم. اما فعلا براش یه سوزن تزریق میکنم، بعد باهات میام تا ببریمش شفاخونه. با بهت گفتم: قندش بالا رفته یعنی چی؟ یعنی به خاطر اون آب نباتایی که خورده اینجوری شده؟ احتمالاً. فعلا تا آزمایش نده نمیتونم قطعی نظرمو بگم. بعدم سوزنی به شهریار زد و پشت میزش نشست و مشغول نوشتن نسخه شد. در حالی که دیگه نمیتونستم جلوی سرازیر شدن اشکامو بگیرم، دستی به موهای خیس از عرق شهریار کشیدم. چشم باز کرده بود اما هنوزم بیحال بود. رو به بهرام گفتم: حالش خوب میشه؟ البته که خوب میشه. اصلا چیز نگران کننده ای نیست. یکم زیاده روی کرده، باید دارو بگیره. یه آزمایش هم براش انجام میدیم تا خیالت راحت بشه. بعدم خودش اومد بالای سر شهریار رو چند کلمه‌ای باهاش حرف زد و وقتی از هوشیاریش مطمئن شد رو به من گفت: نیم ساعتی باید بمونید تا یکم حالش جا بیاد. اما خواستم اینجا باشه، خودم حواسم بهش باشه. خیلی دلم میخواد بعد از این همه مدت که دیدمت کمی باهات حرف بزنم. ببینم این مدت کجا بودی اصلا. اما خب متاسفانه مریض دارم. اگه ممکنه بیرون باش تا مریضان برن، بعد با هم شهریار رو میبریم شفاخونه. چشمی گفتم و از اتاق بیرون زدم. کنار سکینه خانم که نشستم با کنجکاوی گفت: طبیبو میشناختی؟ سری تکون دادم و گفتم: بله، اهل روستای شوهر خدا بیامرزمه. پسرم و یه هووی سابقم هم هست. بعدم براش گفتم طبیب چی گفته و ازش خواستم برگرده خونه. اول مخالفت کرد، اما نگرانیمو برای خسرو بهونه کردم و فرستادمش تا بره. 1 ساعتی گذشته بود که بالاخره در اتاق طبیب باز شد و بهرام دست به دست شهریار بیرون اومد. سری از جا پا شدم و شهریار رو محکم بغل گرفتم. به شدت نگرانش بودم، اما وقتی صورت رنگ رو گرفتش رو دیدم کمی خیالم راحت شد که حالش بهتر شده. بهرام اشاره‌ای به منشیش کرد و گفت: دیگه بیمار جدید پذیرش نکن. باید برم شفاخونه، کار دارم. بعدم رو به من کرد: بشین همینجا، نیم ساعت دیگه کارم تموم میشه. چشمی گفتم و روی صندلی نشستم. دلم نمیخواست مزاحمش بشم، اما اونقدر دلنگرون شهریار و حالش بودم که به خیال مزاحمت و تعارف شدم و نشستم تا کارش تموم بشه. بعد از تموم شدن کارش همراهش از مطب بیرون زدم. سنگینی نگاه منشی رو اما تا لحظه آخر حس کردم. حقم داشت. من با اون چادر گلگلی و دمپایی لنگه بلنگه و اون صورت اصلاح نشده که یادم نمیاد آخرین بار کی دست بهش زده بودم، در کنار بهرام با اون کت و شلوار گرون قیمت و کفشای واک زدش وصله ناجور بودم. خودم هم از سر و قیافه خودم خجالت میکشیدم. واسه همین سعی میکردم با فاصله از بهرام راه برم. بهرام که دید ازش چند قدمی عقبم با تعجب به سمتم برگشت و گفت: چرا اینقدر آروم راه میای؟ عجله کن. شرمنده نگاهی به سر و وضعم انداختم و گفتم: اینجوری راحت ترم. انگار فهمید بابت چی معذبم که گوشه چادرمو گرفت و منو کشید سمت خودش و گفت: بیا دختر، پا به پای من بیا وگرنه بهم بر میخوره. با خجالت شونه به شونش راه افتادم. کمی جلوتر به سمت اتومبیلی رفت و در عقب رو باز کرد و شهریار رو نشون داخل. بعدم سری در رو بست و در جلو رو باز کرد واسه من و با احترام گفت: بفرمایید نفیس خانم. لبخند نصف نیمه ای زدم و سوار اتومبیلش شدم. قلبم اما تون تون میزد و کف دستام عرق کرده بود. شده بودم عین دخترای نوجوانی که تازه عاشق شدن. انگار نه انگار که مادر 2 پسر بودم. معذب کمی خودم رو جمع و جور کردم و سعی کردم با دست موهای به هم ریخته زیر 4 قدم رو مرتب کنم. یادم نمی اومد که هیچ وقت تو عمرم اینقدر بابت پوششم خجالت کشیده باشم. آخه پوشش من توی روستا خیلی هم عالی بود. من عمری زن خان بودم و بعدم مادر خانزاده ها و همیشه بهترین لباسا رو می پوشیدم. اما حالا اینجا اون بهترین لباسا هم وصله ناجور بود. خصوصا اینکه خیلی یهویی و بی هوا از خونه بیرون زده بودم و با لباس خونگی بودم، نه لباسای رسمی. و حالا تو اون لحظه تو اتومبیل خارجی و گرون قیمت بهرام نشسته بودم و بوی عطرش کل فضا رو گرفته بود. واسه همین احساس حقارت عجیبی می‌کردم. تا رسیدم به شفاخونه اونقدر فکر و خیالای مختلف تو سرم بود که نفهمیدم کی رسیدیم. بهرام اتومبیل رو نگه داشت و خودش جلوتر از من پیاده شد. شهریار رو هم پیاده کرد. منم پیاده شدم و با اشاره بهرام شونه به شونش به سمت شفاخونه رفتیم. مشخص بود که پرسنل اونجا بهرامو میشناسن.
و نگاه خیرشون روی من داشت منو از خجالت آب میکرد. بهرام مشغول خوشابش با یکی از طبیبا شد و من با خجالت دست شهریار رو گرفتم و کمی عقب رفتم. بهرام اما بی تعارف اشاره‌ای به من کرد و گفت نفیسه جان از اقوام دور دخترمون هستن. مدتیه برای زندگی اومدن شهر. پسرشون کمی مریض احوال بودن. اومدم اینجا هم شما ویزیتش کنید، هم اگه صلاح بدونید آزمایش خون ازش بگیرید. طبیب که زن جوونی بود نگاهی به شهریار انداخت و رو به بهرام گفت من شیفتم تموم شده. منتها دست رد به سینه تو یکی نمیتونم بزنم. بیا بریم اتاقم. بعدم همراه بهرام به سمت راهروی دیگه‌ای رفت. منم با خجالت پشت سرشون راه افتادم. بهرام اما حواسش بهم بود، چون برگشت و دست شهریار رو گرفت و با احتیاط در گوشم سمسمه کرد میخوای خجالتم بدی نفیسه؟ شرمنده نهی گفتم و همراهش به سمت اتاق طبیب رفتم. طبیب مشغول معاینه شهریار شد و بین معاینه‌اش مدام با کلمات و اصطلاحاتی که هیچی ازشون نمیفهمیدم با بهرام صحبت میکرد. دل منم اون وسط عین سیر و سرکه میجوشید. بهرامم با اخمایی در هم داشت به حرفای همکارش گوش میکرد. چند دقیقه بعد بهرام رو کرد به من و گفت من شهریار رو میبرم یه آزمایش ازش میگیرم. تو راه رو بشین تا برگردم. اونقدر حالم بد بود و بدنم ضعف داشت که اگه میخواستم هم نمیتونستم دنبالش راه بیفتم. واسه همین باشه‌ای گفتم و توی راه رو روی صندلی نشستم. شهریار اولش نمیخواست همراه بهرام بره، اما وقتی خیالش رو راحت کردم که بهرام آشناست و میتونه بهش اعتماد کنه، با نقنق همراهش به سمت آزمایشگاه رفت و برگشتشون حدوداً نیم ساعتی طول کشید. وقتی برگشتن شهریار تو بغل بهرام بود و بهرام داشت باهاش حرف میزد. به من که نزدیک شدن شهریار رو زمین گذاشت و گفت ماشاءالله به این آقا پسر شجاع که موقع آزمایش دادن هیچی نگفت. با نگرانی گفتم چی شد؟ نتیجهش چی شد؟ بهرام خندید. نتیجهش که الان مشخص نمیشه. من شما رو میرسونم خونتون، فردا خودم جوابشو میگیرم و بهت خبر میدم. بهش بار باشه‌ای گفتم و همراهش از شفاخونه بیرون زدم. سوار اتومبیل که شدیم بهرام با گرفتن آدرس خونه گفت چند وقت قبل رفتم ده و مستقیم تا رسیدم رفتم در خونت. منتها خونه خالی بود. رفتم عمارت گفتم شاید رفتی اونجا. دیدم اونجا هم خبری نیست و خدمه گفتن اومدی شهر. رفتم سر وقت همون زنی که همیشه همراهت بود. برام گفت که اومدی شهر و خواهر تیمورخان چه پیشنهادی بهت داده. ازش خواستم آدرست رو بده، منتها بلد نبود. الان که آدرس رو گفتی فهمیدم خونت نزدیک به مطب منه. خب تو بگو چه خبر؟ با برادر شوهرت به کجاها رسیدی؟ از شیشه پنجره خیره شدم به بیرون و تو دلم لعنتی به عطیه فرستادم که همه چیزو کف دست بهرام گذاشته بود و گفتم قرار نبود باهاش به جایی برسم. یه پیشنهادی از جانب خواهر همسرم به من شد، منم ردش کردم و اومدم دنبال زندگیم. همین. بهرام مکسی کرد و گفت پیشنهاد من چی؟ در موردش فکر کردی؟ لب گزیدم و سکوت کردم که گفت من ازت جواب میخوام نفیسه. نظر با این سکوت فکر کنم دل خوش کردی به اون مرد. ببین من آدم منطقی هستم. اگه بهم با دلیل و منطق جواب رد بدی به جون تنها دخترم قسم میرم و دیگه مزاحم زندگیت نمیشم. اما باید قانعم کنی. ازت خواهش میکنم اگه تو هم فقط ذره‌ای به من علاقه داری دست رد به سینه من نزن. من آدم انتظار کشیدن نیستم، مگه اینکه کلاً تصمیم دیگه‌ای گرفته باشی. یهو اخمام رفت و همو گفتم چه تصمیمی مثلا؟ نمیدونم. شاید بخوای به برادر همسرت جواب مثبت بدی. اگه بخوای این کارو بکنی بهت حق میدم. تو یه مادری که قبلنم به خاطر بچه‌هات از خودت گذشتی. پس تعجب نمی‌کنم اگه بخوای دوباره این کارو بکنی. مسلماً ترجیح میدی به جای یه غریبه سایه عموی بچه‌ها به عنوان پدر بالا سرشون باشه. به تلخی گفتم عموی بچه‌هام زن و بچه داره. اینو که دیگه شما میدونید. از اونورم باید بدونید که من هرگز وارد زندگی یه مرد زندار نمیشم. اینو قبلا بهتون گفتم. اگرم تو گذشته زن تیمورخان شدم دلیلش این بود که بچه بودم و اختیارم دست خودم نبود. همش 12 سالم بود و تا موقع خوندن خطبه عقد نمیدونستم دارم زن کی میشم. اما الان وضعیت فرق کرده. من یه زن مستقلم و خودم میتونم برای زندگیم تصمیم بگیرم. لبخندی روی لبای بهرام نقش بست و گفت این که عالیه. خب حالا به من بگو تصمیمت چیه؟ اینو گفت و نیم نگاهی به عقب انداخت. و وقتی از خواب بودن شهریار مطمئن شد کمی خودش رو به سمتم کشوند و گفت زن من میشی بانو؟ با اینکه نیت بهرامو میدونستم و قبلا هم در این مورد با هم صحبت کرده بود،
اما از این خواستگاری ناگهانیش جا خوردم و با خجالت سرم و پایین انداختم و لب گزیدم. بهرام خندید و گفت از قدیم گفتن سکوت علامت رضایته. حالا کی با خانوادم بیام؟ هول زده گفتم وای نه تو رو خدا، من اصلا آمادگیشو ندارم. بهرام این بار بلندتر خندید و گفت نترس بابا، نگفتم با عاقد میخوام بیام که. میخوام مادر و خواهرمو بیارم یه نظر عروس خانوممو ببینن. به خدا از روزی که متارکه کردم زندگی واسه من نذاشتن. هر روز یکی رو واسم لقمه میگیرن. یه روز پری، یه روز اعظم، یه روز شوکت، چه میدونم، یه روزم مریم. خلاصه تا پری و اعظم و شوکت و مریم این گل پسر خوشتیپ و تور نکردن، باید دست به کار بشی نفیس خانم. گفته باشم. از این حرفاش خندم گرفته بود. اما چیزی بروز ندادم و گفتم من خب یعنی چطوری بگم؟ من و شما هیچیمون به هم نمیاد آقا بهرام. من خیلی میترسم از آینده، از اختلاف فرهنگی و طبقاتی، از اینکه شما درس خوندید و طبیبید اما من فقط چند کلاس سواد دارم، از اینکه من 2 پسر دارم. من نگرانم شما نتونید ارتباط خوبی با بچه‌ها بگیرید، چون من اصلا نمیخوام به خاطر دل خودم زندگی بچه‌هامو خراب کنم. بهرام که معلوم بود با دقت داره حرفامو میشنوه مکسی کرد و گفت میخوای یه مدت با هم رفت و آمد داشته باشیم که هم تو دختر منو ببینی هم من با پسرای تو معاشرت کنم. البته خونه شما اومدن که صورت خوشی نداره. یه روز یا 2 روز در هفته برنامه میریزیم، یه جا با هم وعده میذاریم، من میام دنبالتون، شما رو میبرم خونمون. نظرت چیه؟ کمی فکر کردم و گفتم نمیدونم، اگه اجازه بدید کمی به این موضوع فکر کنم. بهرام سر کوچه نگه داشت و گفت من فردا میرم دنبال جواب آزمایش شهریار، احتمالاً از جوابش بیاد. پس فردا که روز تعطیلم هست ساعت 6 عصر بیام سر کوچه دنبالتون. در پی تصمیم آنی دلو به دریا زدم و گفتم باشه، پس فردا ساعت 6 عصر. بعدم ازش تشکر کردم و شهریار خوابالودو بیدار کردم و هر دو به سمت خونه رفتیم. دلنگران خسرو هم بودم. اول رفتیم در خونه سکینه خانم و ازش خواستم خسرو رو صدا بزنه تا بیاد. سکینه خانم خسرو رو صدا زد و رو به من گفت چی شد؟ گفتم نمیدونم والا، فعلا ازش آزمایش گرفتن، دعا کنید مشکلی نداشته باشه بچم. خسرو بدو نزدیکمون شد و محکم شهریار رو بغل گرفت. با دیدن محبتش به شهریار و اون حس قشنگ برادرانشون اشک نشست روی صورتم. سکینه خانم خندید و گفت آقا خسرو، دیدی داداشت حالش خوبه؟ به خدا 1000 بار پرسیده شهریار چی شد؟ چرا نیومد؟ حالش بهتره؟ نکنی طوری شده باشه. دیگه اونقدر بچه‌ها رو کلافه کرد. پسرم گفت کاش میدونستم کدوم شفاخونه هستن، میرفتم این بچه رو میبردم تا خیالش راحت بشه. با شرمندگی گفتم تو رو خدا ببخشید، مزاحم شما هم شدم. سکینه خانم دخترش رو صدا زد و گفت نگو این حرفو نفیسه جون، ما همسایه‌ایم. تو این روزا به درد هم نخوریم، پس کی به درد هم بخوریم؟ بعدم قابلمه غذا از دست دخترش گرفت و به اصرار داد بهم و راهیمون کرد خونه. با بچه‌ها شامی که سکینه خانم زحمت پختشو کشیده بود خوردیم و همه اونقدر بابت روز پرماجرایی که داشتیم خسته بودیم که خیلی زود خوابمون برد. فردای اون روز خسرو رو تنها فرستادم مدرسه. شهریار اما هنوز رنگ و روش پریده بود و ضعف داشت. واسه همین نفرستادمش. براش سوپ قلم پختم و به 1000 جور دردسر به خوردش دادم بلکه یکم جون بگیره. طرفای 7 شب بود که در خونه زده شد. تازه 1 ساعتی بود که سکینه خانم و 2 تا دیگه از زنای همسایه برای عیادت از شهریار اومده بودن و برگشته بودن خونه‌شون. با عجله به سمت در حیاط رفتم. در رو که باز کردم اما چشمم به بهرام افتاد که اخم عمیق روی صورتش بود. با دیدن من به سختی لبخند محوی زد و سلام کرد. دلهره افتاد به جونم. بی توجه به اینکه ممکنه در همسایه چی بگن، تعارفش کردم بیا داخل و با نگرانی گفتم چیزی شده آقا بهرام؟ وعدمون فردا بود. جواب آزمایش رو گرفتید؟ بچه‌م مشکلی داره؟ بهرام کلافه چنگی به موهاش زد و گفت آروم باش نفیسه. تو چرا اینقدر نگرانی؟ چیزی نشده. جواب آزمایشش رو گرفتم. اومدم زودتر از نگرانی درت بیارم. گفتم خب چی شد؟ ببین نفیسه، جای نگرانی نیست. اما فعلا رو حساب این آزمایش قند شهریار کمی بالا بوده. طبیب متخصص آزمایشش رو دید و گفت باید تکرار بشه. موقع تکرارش هم باید ناشتا باشه.
یعنی هیچی نخورده باشه. من اومدم بهت بگم سر شب بهش یه شام سبک بدی، فردا صبح زود خودم میام دنبالتون، میبرمتون دوباره آزمایش بده. با نگرانی لب یه باغچه نشستم. بی اختیار اشک نشست روی گونم و گفتم مریضی بدی داره. آخه شهریار من که چیزیش نبود. بهرام آروم کنارم نشست و با ملایمت گفت چیزی نیست نفیسه. به من اعتماد کن. اگه هم خدای نکرده قندش بالا باشه مشکلی نیست. دارو مصرف میکنه و خیلی زود خوب میشه. اصلا لازم نیست نگرانش باشی. اما من نگران بودم و حرف و دلداریای بهرامم هیچ تأثیری روم نداشت. بهرام کمی دیگه نشست و بعد از کلی سفارش در مورد غذای شهریار ازم خداحافظی کرد و رفت. اون شب تا خود صبح خواب به چشمم نیومد. شهریار اما آسوده خوابیده بود. برای لحظه ای آرزو کردم چشم ببندم و برگردم به روزای بی دغدغه بچگی. اما یادم اومد من حتی بچگی خوبی هم نداشتم. صبح زود خسرو که مدرسه نداشت و سپردم به سکینه خانم و خودم همراه شهریار و بهرام به سمت شفاخونه رفتیم. ازش دوباره آزمایش گرفتن و بهرام قول داد خودش جوابشو بگیره و برام بیاره. بعدم با اصرار بهرام برگشتیم سمت خونه. شهریار رو تو اتومبیل گذاشتم و خودم رفتم دنبال خسرو تا همراه بهرام نهاری از بیرون بگیریم و واسه نهار بریم خونه اون. تو روزای سختی که داشتم حضور بهرام عین یه معجزه بود. اصلا انگار خواست خدا بود که اون روز حال شهریار بد بشه و سکینه خانم ما رو ببره. مطلبی که واسه بهرام بود. آرامشی که بهرام داشت و اعتماد به نفسی که بهم میداد واقعا حالمو بهتر میکرد. تو عمرم هیچ جا دور و برم ندیده بودم که مردی با زنی اینقدر ملایم و مهربون و با احترام رفتار کنه. حتی آقا مجید شوهر فریبا. من همیشه خیال میکردم دیگه بهتر از اون وجود نداره. فکر میکردم همه مردا عین آقام بی‌عاطفن یا عین تیمورخان خشک و جدی. اما بهرام با تمام مردایی که دیده بودم فرق داشت. اتومبیل رو جلوی یه خونه ویلایی با در سفید رنگ نگه داشت و رو به من با صدای آرومی گفت به خونت خوش اومدی بانو جان. با خجالت سرمو پایین انداختم. خدا رو شکر 2 دست لباس مرتب و نو داشتم و اون روز یکی از اونا رو پوشیده بودم و چادر نوعی سرم انداخته بودم. بهرامم برای نهار کباب گرفته بود و بوی خوش کباب و ریحون کل اتومبیل رو گرفته بود. وارد حیاط تقریبا بزرگی شدیم که مشخص بود مدت زیادیه کسی بهش رسیدگی نکرده. خود حیاط هم خاکی و کثیف بود. بهرام با شرمندگی گفت ببخشید دیگه. پرستار دخترم هنر کنه به کارای اون فسقلی برسه. واسه همین خونه یکم به هم ریخته است. شما به بزرگواری خودتون ببخشید بانو جان. اینا رو گفت و راهنماییمون کرد به سمت ساختمون اصلی. برخلاف خونه ما که چند تا اتاق تو حیاط داشت، خونه بهرام یه ساختمون اصلی داشت و کل اتاقا تو اون ساختمون بود. چیزی شبیه به عمارت اما در ابعاد خیلی کوچیک‌تر و به سبک شهری. در که باز شد سالن بزرگی روبرون بود. انتهای سالن یه راهروی بزرگ بود که 4 تا در 2 طرفش قرار داشت و حدس می‌زدم اتاق خواباشون باشه. یه درم سمت دیگه یه حیاط بود. و از اونجایی که باز بود متوجه شدم اونجا یه حیاط خلوت کوچیکه و کنارش هم یه مطبخ بزرگ. در کل خونه یه بزرگ و قشنگی بود که بهرام با اصرار همه جاشو نشونم داد. در عین بزرگ بودن و قشنگ بودنش اما به شدت به هم ریخته بود. کلی لباس شسته و نشسته تو اتاق تلمبار شده بود و تو مطبخ پر از ظرف نشسته. با تعجب گفتم دخترتون نیست؟ بهرام لبخندی زد و گفت سمین عاشق پارک و تاب بازیه. چند باری خواستم تو حیاط براش تاب ببندم اما فرصت نشده. پرستارش حتما بردتش پارک. کم کم پیداشون میشه. حرفش هنوز تموم نشده بود که صدای بلند بسته شدن در حیاط و پشتبندش صدای بلند حرف زدن زنی به گوش رسید. دختر بد، چه گندی به لباست زدی؟ واقعا که مادرت حق داشت ولت کنه. حالا باید ببرمت حمام با این گندی که به هیکلت زدی. متعجب نگاهی به بهرام انداختم. بهرام بهت زده به سمت در رفت. قبل از اینکه در رو باز کنه اما صدایی بلند شد و پشتبندش صدای گریه دخترک پیچید تو گوشم و قلبمو به درد آورد. بهرام با شنیدن صدای گریه دخترش سراسیمه در رو باز کرد. منم پشت سرش رفتم. پرستار دخترش که یه خانم کم سن و سال بود با دیدن بهرام علنا رنگ از صورتش پرید و با نگرانی سری سمین رو بغل گرفت و با زبون بازی گفت سمین خورد آقای دکتر. یه لحظه بهرام با عصبانیت جلو رفت و سمین رو از بغل پرستارش بیرون کشید و با صدای بلندی گفت بیرون، از خونه من برو بیرون. تو خجالت نمیکشی دست رو بچه من بلند میکنی؟
زن جوان با صدای لرزونی گفت: من نزدمش آقای دکتر. خودش افتاد زمین. با ناراحتی نگاهشون کردم. سمین یه ریز گریه می‌کرد و آب بینیشم را افتاده بود. دلم طاقت نیاورد. جلو رفتم و بچه را از بغل بهرام کشیدم و بردمش داخل ساختمون. دست و صورتش رو شستم و سرکی تو اتاقش که بهرام بهم نشون داده بود کشیدم و با کمک خسرو لباسش رو عوض کردم. سمین یه دختر بچه تقریباً 1 سال و نیمه بود. چشمای درشت و سبز رنگی داشت و با بغض نگاه میکرد. نشوندمش وسط اتاقش و پسرا کلی اسباب بازی ریختن دورش و هر دو مشغول بازی کردن باهاش شدن و خدا رو شکر پسرا خیلی زود تونستن با سمین ارتباط بگیرن و صدای خنده‌شون بلند شد و منم گوشه‌ای نشستم و حواسم بهشون بود که با حس سنگینی نگاهی به عقب برگشتم. بهرام با چشمای قرمز تکیه داده بود به چارچوب در و خیره بود به ما. با دیدن نگاه من دستی به صورتش کشید و با صدایی که غم ازش میبارید گفت: سمین سخت با غریبه‌ها اخت میشه. صدای خندش رو که شنیدم قلبم آروم گرفت. از جا بلند شدم و با سپردن سمین به خسرو از اتاقش بیرون زدیم. میدونستم خسرو پسر مسئولیت پذیریه و وقتی کاری رو بهش بسپرم به بهترین شکل ممکن انجامش میده. بهرام روی مبل نشست و در حالی که 2 آرنجش روی زانوهاش بود سرش رو میون دستاش گرفت و چنگی به موهاش زد و گفت: 6 ماهه که دخترم تحویل این پرستاره. خیر سرش درس خونده است. مادرم با کلی وسواس پیداش کرده. تو این مدت بارها و بارها دیدم یه سری از نقاط بدن سمین کبوده یا مثلا زخمیه. سوال جوابش میکردم میگفت زمین خورده. من احمقم باور میکردم. اما الان فهمیدم که این مدت این طفل معصومو کتک میزده. اگه میتونستم ثابتش کنم ازش شکایت میکردم تا دیگه همچین غلطی نکنه. سری به نشونه افسوس تکون دادم و از بهرام اجازه گرفتم تا غذاها رو گرم کنم. بهرام با ناراحتی گفت: ببخشید نفیسه. نمیخواستم روز اولی که میای اینجا همچین اتفاقی بیفته. دوست نداشتم خاطره بدی از این خونه برات بمونه. اما دیدی که هیچی دست من نبود. الانم تا تو بری تو مطبخ من لباسمو عوض میکنم میام کمکت. فقط پسرها حواسشون به سمین هست دیگه. خیالش رو راحت کردم و گفتم: نگران نباش. خسرو حواسش جمعه. اگه کاری رو بهش بسپرم به بهترین شکل انجامش میده. اینو گفتم و پاکت غذاها رو برداشتم و بردم تو مطبخ. مطبخش کمد داشت و پر بود از شینی و کریستالای براق و قشنگ. کمی گشتم تا قابلمه پیدا کردم. غذا رو تازه رو گاز گذاشته بودم که صدای بهرام باعث شد از جا بپرم. در حالی که دستم رو قلبم گذاشته بودم و برگشته بودم نگاهی بهم کرد و گفت: چقدر این صحنه قشنگه. همیشه حسرت اینو داشتم که یه بار فروغ تو این مطبخ آشپزی کنه. فقط یه بار. لب گزیدم و کمی کنار رفتم. از حرفش حس بدی پیدا کردم. حس آدمی که پاشو به حریم خصوصی یکی دیگه باز کرده باشه. و گفتم: ببخشید. دیگه بی اجازه به وسایل خانم دست نمیزنم. بهرام نیشخندی زد و گفت: اینا رو مادر و خواهرش خریدن. منتها پولش رو تمام و کمال من دادم. البته خودم اینطور خواسته بودم. دوست نداشتم زنم چیزی با خودش از خونه پدریش بیاره. اما فروغ حتی یه بار به این وسایل دست نزد. اونقدر غرق قمار میشد که گاهی یادش میرفت غذا بخوره. چه برسه به این که بخواد آشپزی کنه واسه شوهر. بهرام کمی دیگه درد و دل کرد و من فقط سکوت کرده بودم. میز و صندلی چوبی وسط مطبخ بود که با کمک بهرام میز مرتب کردیم و وسایل روش چیدیم و منتظر گرم شدن غذا موندیم که بهرام بعد از مکسی کوتاه گفت: نگران سمینم. نمیدونم فردا که میخوام برم مطب دست کی بسپرمش. گفتم: مادرتون نمیتونه نگهش داره یا خواهراتون؟ بهرام سری تکون داد. تونستن که میتونن. اما نهایت واسه یه روز یا 2 روز. مادرم که 3 سالی ازش گذشته. خواهرام هم همشون درگیر زندگی خودشونن. راستش با این اتفاقی که امروز افتاده هم دیگه دلم نمیخواستم اینو به پرستار بسپرم. حرفش تموم نشده نمیدونم چی شد که بی اختیار گفتم: اگه به من اعتماد دارید من میتونم نگهش دارم. نقطه ضعف من دختر بچه‌ها بودن. چون هیچ وقت نتونسته بودم صاحب یه دختر بشم و همیشه دلم میخواست یه دختر داشته باشم. همیشه دختر بچه‌ها رو که میدیدم دست و پام میلرزید. دقیقاً همون حسی که نسبت به ستاره داشتم. بهرام با تعجب گفت: واقعاً این لطفو در حقم میکنی نفیسه؟ والا که جز تو من به کسی نمیتونم اعتماد کنم. با این حرف بهرام نمیدونم چرا یهو پشیمون شدم. اگه کوچکترین اتفاقی برای سمین میافتاد من نمیتونستم خودم رو ببخشم.
اصلا جواب بهرامو میخواستم چی بدم. اما یه جورایی تو عمل انجام شده قرار گرفته بودم و دیگه نمیتونستم حرفمو پس بگیرم. واسه همین گفتم بله، اگه بخواید میتونم چند روزی ازش نگهداری کنم. آخه من عاشق دختر بچه‌هام. بهرام پشت میز نشست و با احتیاط دستشو به سمتم دراز کرد و نوک انگشتامو گرفت. با لمس دستش انگار برق بهم وصل شد. سری دستمو عقب کشیدم و از جا بلند شدم و گفتم فکر کنم غذا گرم شده. بچه‌ها رو صدا می‌کنید لطفاً. بهرام بی توجه به حرفم کمی بهم نزدیک شد و گفت نفیسه، به من نگاه کن. با خجالت کمی سرمو بالا گرفتم. من 35 سالم نفیسه. یه تجربه ناموفقم تو زندگیم داشتم. من جوون 18 ساله نیستم که یه شب عاشق بشم و یه شب فارغ. من دوستت دارم. هم خودتو هم پسراتو. من دنبال آرامشم تو زندگیم. هم آرامش خودم هم آرامش دخترم. و تو تنها زنی هستی که تونستی قلب منو به لرزه در بیاری. و اگه جواب مثبت بهم بدی، قول شرف میدم دنیا رو به پات بریزم. میدونم از لحاظ مالی هیچ احتیاجی نداری. اما واسه اینکه خیالت راحت بشه، این خونه رو به نامت میزنم. خودم کمکت میکنم درس بخونی و هر جور دوست داری زندگی کنی. دلم میخواد کنار من معنی واقعی زندگی رو بچشی. تو فقط بله بگو، بقیه‌اش با من. در حالی که شنیدن این صحبت‌ها از زبون بهرام باعث شده بود حال دلم دگرگون بشه و احساسی درونم زنده بشه که تا اون روز تجربهش نکرده بودم، با دلهره گفتم اگه بله بگم جواب عموی بچه‌ها رو چی بدم؟ قاسم به این راحتی‌ها دست از سرم بر نمی‌داره. بعد خانواده شما چی؟ حاضر هستن عروسی این من داشته باشن؟ آخه من با شما. بهرام کلافه میون حرفم اومد و گفت خانواده من یه بار واسه من زن انتخاب کردن. هنوز که هنوزه من دارم تاوان انتخاب اشتباه اونا رو میدم. دیگه بهشون اجازه نمیدم یه بار دیگه تو زندگیم دخالت کنن. مادرم هم بعد از فروغ دیگه کاری به زندگی من نداره. فقط آرزوشه زنی بگیرم که مادر خوبی واسه صمیم باشه. در مورد عموی بچه‌ها هم نگران نباش. تا یه مدت بعد از عقد نمیذاریم کسی بفهمه. من یه وکیل آشنا دارم، ازش سوال میکنم ببینم قاسم میتونه بچه‌هاتو ازت بگیره یا نه. وقتی مطمئن شدیم کاری نمیتونه بکنه، اون وقت موضوع رو علنی میکنیم. تصمیم گیری تو این مورد برام سخت بود، اما خواستم یه بارم که شده به حرف قلبم گوش بدم. با خودم گفتم از 12 سالگی به اجبار خانواده‌ات وارد زندگی شدی که هیچ تمایلی بهش نداشتی. یه بارم که شده با قلب و احساست برای زندگی تصمیم بگیر. تو فکر بودم که بهرام دوباره گفت چی میگی نفیسه؟ راضی هستی؟ نمیخوام به زور وادارت کنم. میخوام از ته قلبت رضایت داشته باشی. نفس عمیقی کشیدم و با صدای ضعیفی گفتم باشه. بهرام لبخندی به پهنای صورتش زد. باشه چی؟ مثل دختر مجردی که واسه اولین بار بود که قرار بود به خواستگارش جواب مثبت بده، سرمو انداختم پایین و گفتم باشه دیگه. یعنی راضیم. بهرام با صدای بلند خندید و دست دور کمرم انداخت و کوتاه بغلم کرد. همون بغل کوتاهش اما باعث شد ضربان قلبم بالا بره و صورتم گر بگیره. بهرام چشمکی زد و گفت برم بچه‌ها رو خبر کنم بیان نهار. بعد مفصل در مورد این موضوع حرف میزنیم. اون روز نهار تو سکوت خورده شد. سمین کنار پدرش نشسته بود و بهرام با احتیاط برنج و کباب و له می‌کرد و به خوردش میداد. سمینم الحق که خوب باهاش همراهی میکرد. اما از شدت شیطنت و بازی موهاش خیس عرق شده بود و گونه‌هاش گل انداخته بود. دلم میخواست بغلش کنم و محکم ببوسمش. اونقدر که تو نظرم شیرین و دوست داشتنی میومد. اما میترسیدم بهرام فکر کنه قصد دارم خودم آدم خوبی نشون بدم. بعد از نهار پسرا با عادت همیشه گوشه سالن خوابشون برد. بهرام اما اجازه نداد من به ظرفا دست بزنم. واسه همینم من سمینو برداشتم و بردم تو اتاقش. موهاشو کشیدم و لباسای خنک‌تری تنش کردم و روی پام خوابوندمش. خودم هم تکیه دادم به دیوار و چشمامو بستم و مشغول خوندن لالایی شدم. اما همونطور که لالایی میخوندم به روزای تلخ و شیرین گذشته فکر میکردم. به نفیسه ترسیده و بیپناهی که هیچی از زندگی نمیدونست. به همیرا و سرنوشت عجیبش. به ننه و اون بیماری سخت و مرگ ناگهانیش. به بلقیس خانم و خوبیاش. باورم نمیشد همچین روزایی رو از سر گذرونده باشم. بی صدا اشک میریختم و کل صورتم خیس شده بود. چشم باز کردم تا ببینم سمین خوابش برده یا نه.
که چشمم به بهرام افتاد که روبرو ایستاده بود و با غم عمیقی نگام میکرد. با دیدنش سری اشک صورتمو پاک کردم. بهرام جلو اومد. سمینو از روی پام برداشت و سر جاش خوابوند و با صدای آرومی گفت: جواب بله دادم به من گریه داره؟ بی اختیار خندیدم و گفتم: نه اصلا، داشتم به گذشته فکر میکردم. همونطور که داشتم اینو میگفتم همراهش از اتاق بیرون زدم و به سمت حیاط رفتیم. لبه یه تختی که گوشه ی حیاط بود نشستم و خیره شدم به روبروم. بهرامم با فاصله ازم نشست و گفت: موافقی فردا عقد کنیم؟ با حیرت نگاش کردم و گفتم: فردا؟ چرا اینقدر زود؟ بهرام اخم کرد: کجاش زود دختر؟ میدونی من چند وقته منتظر این جوابم که خانما بله بدی؟ فردا عقد میکنیم، اما به کسی نمیگیم. میخوام وقتی میای خونم راحت باشی. کم کم که با پسرا تونستم راحت بشم و ارتباط بگیرم، اون وقت خودم بهشون میگم. تو این فاصله در مورد قاسمم از وکیل سوال میکنیم. تهش اگه گفت قاسم میتونه بچه‌هاتو ازت بگیره، شبونه جمع میکنی و میای خونه من واسه زندگی. کی میدونه تو کجایی؟ قاسمم یه مدت بگذره از صرافت میفته و میره دنبال زندگیش. گفتم: آخه من میترسم. اینقدر زود؟ بهرام نذاش حرفمو تموم کنم و با محبت گفت: زود نیست نفیسه جان. من چند ماهه که فکرم درگیر توه. من دوست دارم عزیزم. نمیتونم وقتی کنارمی اینقدر ازت فاصله بگیرم. جمله دوست دارم جمله‌ای بود که تو تمام عمرم از هیچ کسی جز بچه‌هام نشنیده بودم. هر بار که بهرام میگفت دوست دارم، انگار کیلو کیلو قند تو دلم آب میشد. دلو به دریا زدم و موافقتم رو اعلام کردم. بهرام سرخوش از گرفتن جواب بله داشت برای فردا برنامه میریخت و اصرار داشت با هم بریم تا هم واسه من هم واسه پسر لباس بخره. میگفت دلم میخواد سر عقد لباسامون با هم هماهنگ باشه و اونقدر اصرار کرد که منم دیگه دلم نیومد دلشو بشکنم و عصر اون روز برای خرید همگی به سمت بازار رفتیم. بهرام تو اون خرید سخاوتمندانه خرج میکرد و پسرا دست روی هر چیزی میذاشتن نه نمیگفت و به مخالفتای منم اهمیتی نمیداد. در نهایت من یه پیراهن بلند یاسی رنگ خریدم. واسه سمینم یه لباس قشنگ که تقریبا رنگش به لباس من میومد خریدیم. واسه پسرا هم بهرام به سلیقه خودش یه دستکت و شلوار خرید و با خرید یه حلقه و یه سرویس طلا واسه من و مقدار زیادی لباس خونگی و بیرونی واسه سمین و پسرا خریدمون تموم شد. یادم آخر شب بود که خسته از روز شلوغی که داشتیم جلوی در خونه از اتومبیل پیاده شدیم و همراه پسرا به خونه رفتیم. قرار عقد رو هم واسه 2 روز دیگه گذاشته بودیم. چون کت و شلوار پسرا نیاز به کمی تنگ شدن داشت و بهرامم اصرار داشت حتما سر عقد باید کت شلوار بپوشن. شهریار که زیاد از چیزی سر در نمی آورد، اما خسرویی که همیشه درکش از سن و سالش بیشتر بود انگار یه چیزایی فهمیده بود. چون به محض اینکه وارد خونه شدیم به هم نزدیک شد و گفت: ننه میخوای زن این آقاهه بشی؟ لب گزیدم و سکوت کردم. نمیدونستم چی جوابشو بدم. واسه همین بعد از کمی منومن کردن گفتم: نه عزیزم، چطور مگه؟ خسرو با همون لحن بچه گونش گفت: چرا دیگه؟ میخوای زنش بشی؟ بعدم خیلی شیطون ابروشو بالا انداخت و کمی واسم قیافه گرفت و گفت: از نظر من اشکالی نداره ننه. ازش خوشم میاد. شبیه آقا مدیرمون لباس میپوشه. عین اونم مهربونه. من که دوستش دارم. بی اختیار خندیدم و گفتم: پس شما اجازه میدید خسرو خان؟ خسرو با غرور سری تکون داد و گفت: بله ننه، اجازه میدم. با ذوق بغلش گرفتم. این پسر مرهم دل زخمیده من بود. اصلا خدا انگار اونو به هم داده بود تا مرهم تموم زخمای زندگیم بشه. فردای اون روز تازه بچه‌ها رو فرستاده بودم مدرسه و سرم گرم جمع و جور کردن خونه بود که صدای در به گوشم رسید. به خیال این که بهرامه نیشگونی از 2 پام گرفتم و ماتیکی به لبم زدم و با عجله به سمت در حیاط رفتم. انگار تو همون یه روز مهرش بیشتر از قبل دلم افتاده بود و یه جورایی دلم میخواست وقتی جلوش ظاهر میشم تو بهترین حالت ممکن باشم. با شوق در رو باز کردم تا بهرامو ببینم، اما یهو چش تو چش شدم با قاسم. وحشت زده و با خجالت رو سریمو پایین کشیدم و سری با پشت دستم ماتیکمو پاک کردم و لعنتی به خودم فرستادم که چرا این دخترای 14 ساله بودو رفته بودم و ماتیک زده بودم. قاسم اما با اخمایی در هم جواب سلاممو داد و گفت: منتظر کسی بودی زن داداش؟ لب گزیدم و گفتم:
نه. اخمش غلیظ‌تر شد. اما یه زن تنها وقتی در خونش رو میزنن با این سر و ریخت نمیاد جلوی در. اگه غریبه بود چی؟ بی حرف سمت اتاق رفتم و چادر تیره‌ای روی سرم انداختم. قاسم در حیاطو بسته بود. از لجش رفتم در حیاطو باز کردم و با حرص گفتم خوبیت نداره وقتی بچه‌هام خونه نیستن و تنهام مرد غریبه تو خونم باشه و در حیاط بسته باشه. مردم منتظر کوچکترین خطا هستن تا 1000 جور حرف پشتم بزنن. اینو گفتم و با فاصله ازش ایستادم تا حرفشو بزنه و شرشو از سرم کم کنه. راستش با دیدن رفتار محترمانه بهرام و علاقه‌ای که مدام ابرازش میکرد انگار تازه فهمیده بودم یه مرد چقدر میتونه با حرف و محبتاش زنش رو بالا ببره و به اوج برسونه. و حالا دیگه حتی لحظه‌ای تحمل حضور قاسم رو نداشتم. قاسم بی توجه به من لبه یه ایوون نشست و گفت خبر فرستادم آبادی تا فریبا یه سر بیاد اینجا. اگه همه چیز جفت و جور باشه آخر همین ماه عقدت میکنم. شهرم قرار نیست چیزی بفهمه. خدا رو شکر دستم به دهنم میرسه. میتونم 2 تا زندگی رو راحت بچرخونم بدون اینکه آب از آب تکون بخوره. تو هم از برادر خدا بیامرزم اون قدری بهت رسیده که گشنه و تشنه نمونی. اینجوری بهتره. اهل محلم میفهمن شوهر داری و دیگه کسی جرئت نمیکنه نگاه چپ بهت بندازه. با خشم نگاش کردم. چقدر واسه خودش الکی بریده بود و دوخته بود. دندونامو به هم فشردم و با همون دندونای کلید شده گفتم من به خواهرتون گفتم به خودتونم میگم. من قصد ازدواج مجدد ندارم. با پسرام دارم زندگیمو میکنم. نه آقا بالا سر لازم دارم، نه حوصله زندگی پنهونی و نه میتونم حضور هوو رو تحمل کنم. شما هم دل زن میخواد، برو یکی رو بگیر که اهلش باشه. اینو گفتم و خواستم به سمت اتاق برم که قاسم با خشم و عصبانیت بلند شد و صد راهم شد. چیه زنی که دور برداشتی؟ چشمت به 4 قرون پول داداش احمق من افتاده؟ فکر کردی خبریه؟ بدبخت. همین اهل محل 4 صباح دیگه که بگذره چشم تمام میدوزم بهت. فکر کردی میتونی با آرامش اینجا زندگی کنی؟ نه جونم. تا بفهمن دستت به دهنت میرسه و وضع خوبی داری، هر کسی از راه نرسیده برات نقشه میکشه و خامت میکنه. بعدم فکر کردی من میذارم بچه‌های برادر خدا بیامرزم بی پدر بزرگ بشن؟ رو گرفتم ازش. دلم میخواست حرف درشتی بارش کنم، ولی ترس این که واقعا بتونه بچه‌هامو ازم بگیره باعث میشد کمی خوددارتر باشم. واسه همین برای اینکه از سر خودم بازش کنم گفتم باشه اجازه بدید من فکرامو بکنم، بعد بهتون خبر میدم. فقط خواهش میکنم تو این مدت مدام نیایید در خونه من. 20 روز من فرصت بدید هم فکرامو بکنم هم با پسرها حرف بزنم. تو همین 2-3 برخوردی که تو این مدت با هم داشتیم خوب فهمیده بودم که بحث و جدل کردن با این مرد فایده‌ای نداره. عین برادر خدا بیامرزش زورگو بود و حق به جانب و طاقت شنیدن نه رو نداشت. اونم از جانب زنی که به خیال خودش با عقد کردنش داشت بهش لطف میکرد. فقط میخواستم یه فرصت 20 روزه ازش بگیرم تا هم خیالم بابت حضانت بچه‌ها راحت بشه، هم تا اون موقع با بهرام عقد کرده باشم و حتی به خونش رفته باشم تا دیگه دست قاسم بهمون نرسه. قاسم با شنیدن حرفم حسابی خوشحال شد و گفت آفرین. اینو میگن حرف حساب. پس وعدمون باشه واسه اول ماه آینده. این خونه هم به اندازه کافی بزرگ هست که بعد از عقدم بشه توش زندگی کرد. بعدم کمی نزدیک شد بهم و با وجود رو گرفتن من خیره شد به صورتم و گفت میدونی چیه؟ بزرگترین اشتباه تیمور طلاق دادن تو بود. چطور تونست از تو بگذره و با فیروزه و اون زن کم عقلش زندگی کنه؟ والا من که در عجبم. این همه کمال و جمال رو ندید و راحت سر هیچی طلاق داد. تمام تلاشمو کردم تا به خودم مسلط باشم و جنجال به پا نکنم، تا از کوره در نرم و روم تو روش باز نشه، که یهو دست دراز کرد تا صورتمو لمس کنه و من ناخودآگاه قدمی به عقب برداشتم که همزمان با این کار من صدای جیغ زنی پیچید تو گوشم و تا به خودم بیام شهره با صورتی خشمگین و برافروخته به سمتم حمله ور شد. زنی که یه هر جایی میخوای شوهر منو از راه بدر کنی؟ شهره نیستم اگه زندت بذارم. عقب رفتم و خواستم ازش فاصله بگیرم، اما عصبانیتش به حدی زیاد بود که نه من و نه قاسم نتونستیم مانعش بشیم. چنگی به صورتم زد و با وجود اینکه قاسم محکم گرفته بودش لگدی نثارم کرد و فریاد زد زنی که یه لجن اومدی اینجا شوهر منو از چنگم در بیاری؟ گور به گور شده، واسه زندگی من نقشه کشیدی؟ بی اختیار اشک نشست روی گونم. با صدای داد و فریاد شهره که هیچ جوره هم آروم نمیشد در و همسایه ریخته بودن تو کوچه و
سرک میکشیدن تو خونم و من اما اون میون فقط خدا رو شکر میکردم که پسرا خونه نیستن تا این بی آبرویی رو ببینن و بترسن. شهره اما مدام فحش میداد و نفرین میکرد و تلاش‌های قاسمم برای ساکت کردنش هیچ فایده‌ای نداشت. میگفت با دستای خودم توی خونه خراب کن و چال میکنم. خیال نکن من عین فیروز بدبخت و بی زبونم و میشینم با هوا سر میکنم. روز به شب نکشیده بلایی سرت میارم که خودت جون تو برداری و از این شهر فرار کنی. قاسم که دید حریف شهره نمیشه، تشری به همسایه ها زد و بعد از متفرق کردنشون دست زنش رو گرفت و به هر ضرب و زوری بود از خونه بردش بیرون. اما چه فایده؟ آبروی من رفته بود و همه اهل محل جور دیگه‌ای بهم نگاه میکردن. من نه خونه خراب کن بودم، نه زن هر جایی و بی ریشه. من فقط دلم میخواست بی درد سر گوشه‌ای واسه خودم با پسرام زندگی کنم. اما انگار همینو هم برام زیاد میدونستن. با گریه تکه‌های شکسته گلدونی که شهره زمین زده بود و برداشتم و کنار باغچه گذاشتم. در خونم اما هنوز باز بود و تک و توک زنا سرک میکشیدن. حتی جون اینو نداشتم که پاشم در رو ببندم. صدای پچ‌پچاشون اما آزارم میداد. دلم میخواست برم جایی که چشمم به هیچ بنی بشری نیفته. دلم میخواست دور شم از این قوم ظالمی که دست از سرم بر نمی داشتن. سکینه خانم با تشر زنا رو پراکنده کرد و وارد حیاط شد و در رو هم پشت سرش بست. دستم با لبه گلدون بریده بود و میسوخت. اما سوزش قلبم خیلی بیشتر بود. سکینه در زیر بازوم انداخت و بلندم کرد و با غصه گفت ببین چی به روز خودت آوردی؟ پاشو بریم داخل یه چیزی بدم بخوری که رنگ به صورت نداری دختر. با حال خراب به سمت اتاق رفتم. دلم میخواست بمیرم و خلاص شم از این همه رنجی که قرار نبود دست از سرم برداره. دیگه خسته شده بودم. پیمونه صبرم لبریز شده بود و راه به جایی هم نداشتم. سکینه خانم لیوان آب قندی به دستم داد و با تعجب گفت خدا رحم کنه. چه زنی بود؟ صدای داد و بیدادش تا خونه ما می اومد. اسم تو رو که برد گفتم پاشم برم که ظالما این زن رو تنها گیر آوردن. تو چرا ساکت موندی؟ چرا دفاع نکردی از خودت نفیسه؟ با بغض گفتم مگه گذاشت هستن من حرف بزنم؟ یهو اومد تو حیاط و حمله کرد بهم. هرچی هم از دهنش در اومد بارم کرد. اونقدر ناگهانی بود کارش که اصلا من فرصت نکردم حرفی بزنم یا از خودم دفاع کنم. اینا رو گفتم و گریم شدت گرفت و سرم روی زانوم گذاشتم. سکینه خانم دستی به کمرم کشید و گفت دارن در میزنن. بذار برم ببینم کیه. اگه دیدم برادر شوهرته خودم به خدمتش میرسم. سکینه خانم که بیرون رفت روی زمین دراز کشیدم و عین جنینی تو خودم جمع شدم. آبروم رفته بود و شک نداشتم از همون لحظه شدم نقل دهن زنای محله. آبرویی که به زحمت جمعش کرده بودم با سماجت قاسم و قضاوت زنش به باد رفته بود. با همون حال روز دراز کشیده بودم که در اتاق باز شد. به خیال اینکه سکینه خانومه حتی سرمو بالا نگرفتم و با صدای گرفته‌ای گفتم کی بود سکینه خانم؟ اما به جای شنیدن صدای سکینه خانم صدای مغموم بهرام به گوشم رسید. چی به سرت اومده؟ با شنیدن صداش هر زده از جا بلند شدم و نشستم. سری 4 قدم رو درست کردم و بهت زده گفتم شمایید آقا بهرام؟ ببخشید متوجه نشدم. بهرام به هم نزدیک شد و با اخمایی در هم دستم رو گرفت و نگاهی به زخمم انداخت و گفت زخمت خیلی عمیقه. دستم عقب کشیدم و با غصه گفتم مهم نیست بند میاد. قاسم اومده بود. چی میگفت؟ همسایت میگفت زنش هم همراهش بوده انگار. مختصر ماجرا رو براش تعریف کردم. بهرام از تو کیفی که همراهش بود چسبی در آورد و به زخم دستم زد و گفت اومده بودم جواب آزمایش شهریه رو برات بیارم. خدا رو شکر مشکلی نداره. همه چیزش نرماله. گفتم بیام از نگرانی درت بیارم. اما نمیدونستم این حال و روزته. آهسته تشکر کردم و گفتم طوریم نیست. نگران نباش. من عادت دارم به اینجور رفتارا. سری به نشونه تأسف تکون داد و گفت در مورد بچه‌هاتم با وکیل صحبت کردم. عموی بچه‌ها میتونه قیومیت بچه‌ها رو ازت بگیره. یعنی میتونه مستقیم روی اموالشون نظارت کنه. بهشون سر بزنه و تلاش کنه جوری که به صلاح بزرگ بشن. اما حضانت متعلق به مادره. یعنی تا زمانی که تو هستی کسی نمیتونه بچه‌هاتو ازت بگیره. دیگه نگران هیچی نباش نفیسه. 2 روز دیگه انشالله عقد میکنیم میبرمت خونه خودم. چون دوست ندارم کسی باعث آزار و اذیت همسر من بشه. سمسمه کردم اما این قوم منو راحت نمیذارن آقا بهرام.
بهرام با اخم گفت غلط میکنن. مگه شهر هرته؟ وقتی زن من باشی، مگه من مرده باشم که احدی جرأت کنه نگاه چپ بهت کنه؟ چه رسد به این که نزدیکت بشه یا آزارت بده؟ کمی دست کردم و بالاخره دلو به دریا زدم و ماجرایی که از روز اول میخواستم براش تعریف کنم رو بهش گفتم. بهرام باید میفهمید که من دچار چه نقصی شدم و ممکنه هیچ وقت نتونم صاحب بچه‌ای بشم. و البته که انتظار داشتم بهرام با شنیدن حرفام متعجب بشه. اما خونسرد داشت نگاه میکرد. حرفم که تموم شد ابروی بالا انداخت و گفت تموم شد خانوما. حالا اگه من بهت بگم که این ماجرا رو میدونستم چی میگی؟ با تعجب گفتم چی؟ میدونستی؟ از کجا؟ فیروزه گفته بود. یه بار که رفته بودم به خیال خودش واسه منصرف کردن من اومد و گفت نفیسه یه نقصی داره که هیچ مردی حاضر نمیشه باهاش ازدواج کنه. بعدم واسم توضیح داد چی شده. اولش فکر کردم داره دروغ میگه. اما بعد با خودم گفتم اصلا چه اهمیتی داره راست و دروغ بودنش؟ ما 3 بچه داریم نفیسه. مگه من رو گنج نشسته باشم که بخوام صاحب بچه 4 بشیم؟ اینو گفت و با سرخوشی از جا بلند شد و گفت شما که به عنوان عروس خانم هنوز یه استکان چای دست ما ندادی. پس حداقل بشین تا من به عنوان داماد برم برات چای بریزم بیارم. با رفتن بهرام لبخند محوی روی لبم نشست. دوستش داشتم. اونقدر زیاد که دیگه خودمم باورم نمیشد که دیگه تحمل دوریشو نداشتم. و گاهی بابت این حس خجالت زده میشدم. همش فکر میکردم سن و سالی ازم گذشته و درست نیست عاشق بشم. فکر میکردم منم باید عین باقی زنای ده که بعد از فوت شوهرشون یا زن پیرمردای از کار افتاده میشدن یا زن مردای بی بچه یا تا ابد تنهایی زندگی میکنم باشم. من از محیطی مرد سالار خارج شده بودم که حتی نمیتونستم قبول کنم بهرام چای ریختن بلده، چه برسه به چای آوردن. اما رفتار و کارای بهرام داشت بهم کم کم ثابت میکرد که مردا اون چیزی که من دیده بودم و شناخته بودم نیستن و میتونستن خیلی بهتر از اون باشن. بعد از اون ماجرا برخلاف انتظارم قاسم دست از سرم بر نداشت. عصر همون روز دوباره سر و کلش پیدا شد. واقعا از دستش کلافه بودم و در حالی که فکر میکردم الان که زنش فهمیده دست از سرم بر میداره، اون با رفت آمدای بی خودش داشت حسابی منو انگشت نمای مردم میکرد. بعد از ظهر که اومد در رو کامل باز نکردم و اجازه ندادم داخل بیاد و با عصبانیت گفتم میشه دست از سر من بردارید؟ امروز کم دردسر درست نکردید واسم. اسمم سر زبون همه اهل محل افتاده. بسته دیگه. قاسم پوزخندی زد و بی تفاوت گفت بیفته. چه اهمیتی داره؟ 4 روز دیگه میفهمن زن و شوهریم، مشکل حل میشه و در دهنشون بسته. کلاف نفس عمیقی کشیدم و گفتم من اگه یه روز به عمرم باقی مونده باشه و شما تنها مرد روی این زمین باشید، بازم حاضر نیستم باهاتون ازدواج کنم. اینم آخرین باریه که در خونمو به روتون باز کردم. سری بعد جور دیگه‌ای باهاتون برخورد میکنم. قاسم اخ میکرد. پاتو اندازه گلیمت دراز کن نفیسه. کاری نکن همین فردا برم ازش شکایت کنم، بیام پسرا رو ازت بگیرم و اون وقت اینه چی میافتی به پاهام و التماس میکنی عقدت کنم. فشاری به در آوردم و با گفتن این که هر کاری دوست دارید بکنید در رو محکم بستم. اما دیگه موندنم تو اون خونه جایز نبود. منتظر روز دوشنبه بودم تا به عقد بهرام در بیام و برای مدتی از اون خونه برم تا بلکه این مرد چشم ناپاک دست برداره از سرم. فردای اون روز باز بعد از رفتن بچه‌ها به مدرسه در خونه زده شد. میدونستم بهرام نیست، چون گفته بود میخواد کمی از حجم بیمارش رو کم کنه تا بعد از عقد چند روزی کنارمون باشه. واسه همین با احتیاط به سمت در رفتم و قبل از باز کردنش از همون پشت در گفتم کیه؟ صدای پرخشم شهره به گوشم رسید. مشتی به در کوبید و با حرص گفت باز کن زنی که منم. اول نخواستم باز کنم، اما این زن انگار آبرو نداشت که لحظه به لحظه صداشو بالاتر میبرد. به اجبار در رو باز کردم و عین خودش صدامو بالا بردم. چته؟ چه خبرته؟ واسه چی داد میزنی؟ شهره 2 دستشو گذاشت تخت سینم و هلم داد عقب. از 2 پله خونه پایین رفتم و به کمک در خودمو نگه داشتم. خوب زبون باز کردی دختری یه دهاتی. چیه؟ فکر کردی میای شهر به قاسم نزدیک میشی و دلشو میبری؟ گفتی تا الان هوای فیروزه بودم، حالا هم برم هوای شهره بشم؟ کور خوندی خانم. مگه من مرده باشم که بذارم شوهرمو از چنگم در بیاری؟ در حالی که از شدت حرص و خشم دستامو مشت کرده بودم،
پوزخندی زدم و گفتم شوهر ترزونی خودت. خیلی زنی، برو جلوی شوهر تو بگیر تا شب و روز مزاحم من نشه. فکر کردی من احمقم بیام بعد از تیمور خدا بیامرز زن برادر بدتر از خودش بشم؟ باز گلی به جمال تیمور که به خاطر عیب زنش رفت زن گرفت. ولی شوهر تو چی؟ اون به خاطر هوا و هوسش دنبال من افتاده. من حتی اگه از گشنگی نون خوش نداشته باشم بخورم بازم زن شوهر تو نمیشم. حالا هم از خونه من برو بیرون. به خدا یه بار دیگه خودت و شوهرت مزاحمم بشید از جفتتون شکایت میکنم. به اندازه کافی هم شاهد دارم. شهره که انتظار نداشت من اینجوری باهاش حرف بزنم با غیظ رو گرفت ازم و با قدمای بلند از خونم بیرون رفت. در رو محکم پشت سرش بستم و به جای گریه کردن و زانوی غم بغل گرفتن به سمت اتاقم رفتم تا وسایل شخصی خودم و بچه‌ها رو جمع کنم. دیگه وقت آبغوره گرفتن و گریه کردن نبود. باید محکم می بودم. این زن و شوهر از خدا بی خبر به اندازه کافی آبرویی که به سختی جمعش کرده بودم و ریخته بودن. منم دیگه تصمیم خودم رو گرفته بودم. صلاح نبود دیگه تو اون خونه تنها بمونم. اما خب واسه رفتن به خونه یه بهرام و عقد کردن با اون نگرانی بزرگی پیش روم داشتم. اینکه یه وقت خانواده‌اش قبولم نکنن و با زندگیم دچار مشکل بشه. بهرام اما میگفت نیازی نیست خانواده‌ام چیزی بفهمن. میگفت اونا بفهمن انگار فیروزه فهمیده و بعد فیروزه هر کاری میکنه تا این وسط رو به هم بزنه. میگفت اول عقد کنیم و یه سفر بریم و بعد از سال تحویل به خانواده‌ام خبر بدم. منم مخالفتی نداشتم. به هر حال خودش بیشتر خانواده‌اش رو میشناخت. و اینطور شد که بالاخره روز عقدمون رسید. اما تا آخرین لحظه من هنوز دو دل بودم. میترسیدم بهرام نتونه پدر خوبی واسه بچه‌هام باشه. احساس میکردم دارم عجولانه تصمیم میگیرم و باید کمی دیگه صبر میکردم. اون شب بعد از کلی دست به دست شدن تازه خوابم برده بود که احساس کردم در اتاق باز شد. پا شدم نشستم و با صدای ضعیفی گفتم کیه؟ حرفم از دهنم خارج نشده که دفعه نوری زد تو چشمم و زنی با لباس سفید و فانوس به دست وارد اتاقم شد. بلقیس خانوم بود. جوان‌تر و سرحال‌تر از زمانی که فوت کرده بود. با بهت و ناباوری گفتم مادر جون شما زنده اید؟ لبخندی زد و کنارم نشست. باورم نمیشد. با خودم گفتم حتما دارم خواب میبینم. بلقیس خانوم دستمو گرفت و با صدای آرومی گفت حلالم کن دخترم. اشک نشست روی گونم. تازه فهمیده بودم چقدر دلم براش تنگ شده. واسه محبتاش، واسه حمایتاش، برای مهربونیای بی حد و اندازش و پشتیبانیای مادرانش. در حالی که نم اشک روی گونم رو پاک می‌کردم گفتم حلالتون کردم مادر جون. لبخند محوی زد و پارچه سفیدی رو گذاشت شلوم و گفت سفید تنت کن تا سفید بخت بشی دخترم. با بغض گفتم اما من میترسم مادر جون. میترسم انتخابم اشتباه باشه. میترسم پسرها اذیت بشن. چشماش روی هم فشرد و با اطمینان گفت نگران نباش دخترم. بعد هر سختی آسونیه. روزای سخت تموم شده. قرار طعم خوشبختی رو بعد از این بچشی. دلم با حرفاش آروم گرفت. انگار آب سردی ریخته بود رو التهاب قلبم. با شنیدن صدای اذان صبح چشم باز کردم. تو اتاق کنار پسرها خوابیده بودم و خبری هم از بلقیس خانم نبود. با غصه از جا بلند شدم و دستی به جایی که بلقیس خانم نشسته بود کشیدم. اما عجیب دلم آروم گرفته بود. حالا که بلقیس خانم به خوابم اومده بود و این حرفا رو به هم زده بود، تهمونده شک و دودلیمم از بین رفته بود. بلند شدم وضو گرفتم و چند رکعتی نماز خوندم. من از ته قلبم بلقیس خانم رو حلال کرده بودم. درسته که اون باعث شده بود من زن تیمور خان بشم. اما اونم عین ننه خیر و صلاح منو میخواست و تو تمام سالهایی که زن خان بودم همه جوره ازم حمایت کرده بود. شاید اگر بلقیس خانم و حمایت‌های بی‌دریغ و اعتمادش به من نبود، من همون سالای اول با دسیسه‌های فیروزه و بی‌آبرویی برمیگشتم خونه پدری. اما اون همیشه مادرانه هوامو داشت. بعد از خوندن نماز دیگه خوابم نبرد. یه بار دیگه وسایلمون رو چک کردم و وقتی مطمئن شدم تمام وسایل شخصیمون رو برداشتم، سری به مطبخ زدم تا صبحونه رو حاضر کنم. قصد نداشتم این خونه رو خالی کنم. واسه همینم جز وسایل شخصیم چیزی رو با خودم نمی بردم. به سکینه خانم و بقیه همسایه هم گفته بودم مدتی برای خسرو از مدرسه مرخصی گرفتم و میخوام برم ده پدریم. چون نمیخواستم فعلا کسی چیزی از ازدواجم بفهمه و خبر به گوش قاسم برسه. بعد از خوردن صبحونه به اتاق رفتم و لباسی که خریده بودیم و پوشیدم و کمی ماتیک به لبام زدم و کمی هم سرخاب به لپام.
روز قبلم کمی خودم صورتمو بند انداخته بودم و با ناشیگری ابروهامو تا به تا برداشته بودم و همین کارم باعث شده بود پوست سفید صورتم بیشتر خودشو نشون بده و چشمام کشیده تر به نظر بیاد. کت و شلوار پسرا رو هم تنشون کردم و موهاشون رو شونه زدم و نگم که تو اون لباس اونقدر قشنگ شده بودن که دلم طاقت نیورد و واسهشون اسفند دود کردم. شهریار مدام تو آینه به خودش نگاه میکرد و میگفت ننه خیلی بهم میاد. یعنی من الان داماد شدم. با خنده بوسه محکمی به گونه‌اش زدم و خدا رو شکر کردم که بچه‌هام سالم و سلامت کنارمن. واقعا بعد از فوت نورالدین دیگه طاقت نداشتم حتی اشکی روی صورت بچه‌هام ببینم. بهرام طبق قولی که داده بود رأس ساعت 7 اومد دنبالمون. میدونستم هر کسی با دیدن ما تو اون لباس با ساکایی که به دست داشتیم فکر و خیالایی میکنه. اما خب از شانس خوب ما اون ساعت از صبح کسی تو کوچه نبود. بهرام سمینو داد بغلم و سری وسایل و عقب اتومبیل گذاشت و بعد همگی سوار اتومبیل شدیم. بهرام نیم نگاهی به عقب انداخت و وقتی دید بچه‌ها حواسشون به بیرونه آهسته دستمو لمس کرد و زمزمه کرد خوشگل شدی عروس خانومم. با این حرفش از شدت خجالت بدنم گر گرفت. آخه من عادت به شنیدن این حرفا نداشتم. تیمور خان هیچ وقت ازم تعریف نمی‌کرد و حالا شور و شوق بهرام خیلی واسم تازگی داشت. بهرام که دید بچه‌ها تو حال هوای خودشون هستن دست روی دستم گذاشت و همونطور که دستمو نوازش می‌کرد گفت عزیزم ما در مورد مهریه حرف نزدیم. یعنی من انقدر هول بودم که تازه دیشب یادم افتاد. لبخند ملایمی زدم و گفتم مهم نیست. من اصلا چیزی نمیخوام. بهرام دستمو فشرد و گفت میدونم جونم. میشناسمت. میدونم که اهل این چیزا نیستی و چشم طمع به مال کسی نداری. ولی مهریه حق هر زنیه. ارزش تو هم واسه من خیلی بالاتر از این حرفاست. دنیا رو هم به پات بریزم بازم کمه. اما دلم میخواد قباله خونم رو به عنوان مهریه در نظر بگیریم. با ناباوری گفتم نه اصلا این خیلی زیاده. واسه عقد موقت همچین مهریه‌ای. بهرام حرفمو قطع کرد و با تعجب گفت چی؟ عقد موقت؟ گفتم آره دیگه. مگه الان برای همین نمیریم محضر؟ بهرام نگاهش رو ازم گرفت و خیره شد به روبرو و گفت چی میگی دختر خوب؟ مگه من تو رو واسه یه روز و 1 سال و 2 سال میخوام که بخوام عقد موقت کنم؟ ما داریم میریم واسه عقد دائم. باورم نمیشد. یعنی فکر میکردم اول یه مدت عقد موقت میکنیم و بعد دائم عقد میکنیم. بهرام که سکوت منو دید اخ میکرد و گفت نکنه تو راضی به عقد دائم نیستی؟ زیر لب گفتم نه. یعنی آره. یعنی راضیم. منتها فکر میکردم واسه آشنایی اولیه تا قبل از فهمیدن خانواده شما قرار عقد موقت باشیم. بهرام اتومبیل رو نگه داشت و به سمتم برگشت و گفت من به انتخابم هیچ شکی ندارم نفیسه. تو رو هم راحت به دست نیاوردم که الان بخوام رو مدت زمان بودن در کنارم تاریخ بذارم. برام مهم نیست خانواده‌ام چه عکس‌العملی نشون میدن. من تو رو برای تمام عمرم میخوام. تا روزی که تو این دنیا زنده باشم. لب گزیدم و سرمو پایین انداختم. مگه یه زن چی میخواست غیر از این؟ مگه میتونستم مخالفت کنم وقتی این مرد با محبت ازم میخواست که تا آخر عمر کنارش باشم؟ محبتش اونقدر خالصانه و قشنگ بود که داشت تو بند وجودم نفوذ میکرد. انگار دیگه دل کندن و دور شدن ازش ممکن نبود. کمی تو خیابونا چرخیدیم تا محضر باز بشه و دقیقاً ساعت 8:30 بود که وارد محضری که از قبل هماهنگ کرده بودیم شدیم. 2 از همکارای بهرامم همراه همسراشون واسه عقدمون اومده بودن. بعد از سلام احوالپرسی وقتی روی صندلی نشستیم یکی از زنا که کمی سنش بالاتر بود به سمتم اومد و پارچه سفید رنگی رو به دستم داد. این چادر سفیدو مادر شوهرم از سفر مشهد واسم هدیه آورده. وقتی همسرم گفت قراره بیام شاهد عقدتون باشیم دلم خواست این چادر رو برات بیارم تا سر عقد سرت بندازی. گریه‌ام گرفت. پارچه سفید رنگ دقیقاً عین همون پارچه‌ای بود که بلقیس خانم تو خواب هم داده بود. زن که از حالت چهره‌ام فکر کرد من از حرفش ناراحت شدم گفت ببخشید عزیزم. نمیخواستم ناراحتت کنم. فقط گفتم این چادر از حرم امام رضا اومده. برات بیارم تا سرت کنی. اینجوری امام رضا خودش ضامن خوشبختیت بشه. در حالی که سعی می‌کردم جلوی ریختن اشکمو بگیرم لبخندی زدم و ازش تشکر کردم و گفتم نه اصلاً. چرا باید ناراحت شده باشم؟ دیشب تو خواب مادرم دقیقاً چادری به همین رنگ رو به هم هدیه داد.
و حالا با دیدن این پارچه از طرف شما یهو بغضم گرفت. زن با محبت گونم و بوسید و کمک کرد چادر رو سرم کنم و بین اشک و لبخندی که با هم قاطی شده بود عاقد مشغول خوندن خطبه عقد شد. قرآن رو به دست گرفتم و به نیت خوشبختی بازش کردم. سوره خوبی اومد و منم به فال نیک گرفتم و بعد از 3 بار خونده شدن خطبه عقد توسط عاقد چشم بستم و با اطمینان بله گفتم و رسما و شرعاً زن مردی شدم که شک نداشتم قرار بود بهترین روزای عمرم و کنارش سپری کنم. ظرف سبزی پلو با ماهی رو روی میز گذاشتم و خم شدم و سمینو که با شیطنت میخواست ناخنک بزنه رو بغل گرفتم و بوسه‌ای به صورتش زدم و با صدای بلندی گفتم تا 1 دقیقه دیگه فرصت دارید بیای سر سفره وگرنه غذایی براتون نمیمونه. 1 هفته از عقدمون گذشته بود. 1 هفته‌ای که انگار تو خواب و رویا زندگی میکردم. بهرام مهربون ترین و جنتلمن ترین مردی بود که تا اون روز دیده بودم و البته عاشق ترین. با محبتاش و شوخی کردناش کم کم یخ منو هم آب کرده بود. صدق سرخان و رابطه های خشنش تبدیل به زنی سرد شده بودم. اما بهرام با محبت جوری منو رام خودش کرده بود که حتی طاقت لحظه‌ای دوریشو نداشتم. رابطش با پسرا هم خیلی خوب بود. خسرو باهاش صمیمی شده بود اما شهریار گاهی بدقلقی میکرد و بنای ناسازگاری میذاشت که با صبوری بهرام و اخلاق خوبش خیلی زود سر به راه میشد. اتاق خوابی که واسه پرستار صمیم بود و با کمک بهرام واسه پسرا چیده بودیم. بهرام به اصرار خودش براشون تخت گرفته بود و با خرید دوچرخه سعی کرده بود دلشونو به دست بیاره. منم تمام تلاشمو میکردم تا صمیم کوچکترین کمبودی نداشته باشه. و از همون روز اول با خودم عهد بسته بودم صمیم و این دختر نداشته خودم دوست داشته باشم و خدا رو شکر صمیمم دختر آرومی بود و خیلی زود با هم خو گرفته بود. جوری که شبا تا براش قصه نمیگفتم خوابش نمیبرد. بهرام میگفت بعد از سالها تازه به آرامش رسیدم. میگفت همین که وقتی میام خونه میای استقبالم، همین که بوی غذا میپیچه توی این خونه و صدای بازی و خنده بچه‌ها گوشم رو پر میکنه یعنی خوشبختم. منم به حدی به محبت ناب این مرد وابسته شده بودم که دلم نمیخواست برگردم خونه خودم. کل روز و لحظه شماری میکردم تا شب برسه و بعد از خوابیدن بچه‌ها چند ساعتی با هم خلوت کنیم. کنارش میشستم و سرم رو روی شونش میذاشتم. و بهرامم از روزی که پشت سر گذاشته بود و اتفاقات ریز و درشت اون روز برام میگفت و تو همون حال مدام نوازشم میکرد و به سرم بوسه میزد. اون روزا حس میکردم تازه متولد شدم. آخه تازه عاشق شده بودم و تازه داشتم طعم خوشبختی و عشق رو میچشیدم و حسرت میخوردم بابت سالهایی که با درد و رنج گذرونده بودم و فکر میکردم زندگی همونه. بهرام همونطور که داشت با شهریار و خسرو سر مسابقه فوتبال کلکل میکرد وارد مطبخ شد. بشقاب بهرامو برداشتم تا واسش پلو بکشم که زنگ در به صدا در اومد. یهو دلهره عجیبی به جونم افتاد. آخه ما کسی رو نداشتیم که بهمون سر بزنه. بهرامم معمولا یه روز در میون با صمیم به مادرش سر میزد تا مادرش هوس نکنه به خونش بیاد. خواهراشم که طبق گفته خودش اصلا رفت و آمدی تو اون خونه نداشتن. با نگرانی رو کردم به بهرام و گفتم کیه این موقع ظهر؟ شما شروع کنید من میرم باز میکنم. بهرام که رفت سر غذای بچه‌ها رو دادم و بشقاب سمینو هم گذاشتم جلوش و از خسرو خواستم حواسش بهش باشه و سری پشت سر بهرام به سمت حیاط رفتم. در ساختمونو که باز کردم اما چشمم به قاسم افتاد که دست به یقه شده بود با بهرام. جیغی از ترس کشیدم و با عجله جلو دویدم. تو همون فرصت کم بهرام هم اونو زده بود هم چند تایی مشت به صورت خودش خورده بود. خم شدم و لنگ دمپایی از پام در آوردم و با عصبانیت شروع کردم به زدن قاسم و داد می زدم ولش کن چی کارش داری؟ قاسم که دید من دست از سرش بر نمی دارم به اجبار یقه بهرامو رها کرد و خواست به سمتم برگرده که سری رفتم کنار بهرام و پشتش پناه گرفتم. زنی که یه هر جایی مگه نمی گفتی قصد ازدواج نداری؟ نگو من اخ بودم و این آقا طبیب فکلی خوب بود که تا یه گوشه چشمی بهت نشون داد لنگاتو. بهرام نذاش حرفشو تموم کنه و مشتی نثار صورتش کرد و در حالی که دوباره باهاش دست به یقه شده بود گفت مردک عوضی حرف دهنتو بفهم. نفیسه زن منه، زن عقدی و رسمی من. زود باش گورتو گم کن تا زنگ نزدم آژان بیاد ببرتت. قاسم توفی انداخت جلوی پامو در حالی که انگشتشو به نشونه یه تهدید بالا آورده بود گفت قاسم نیستم اگه بذارم رنگ بچه‌هاتو ببینی. واسه من عشق خرکی میای، زنمو میندازی به جونم و خودت سرخوش میری پی عشق و حالت. فکر کردی نفهمیدم اون روز خودت شهره رو خبر کردی و
خودت از عمد در خونه رو باز گذاشتی تا شهر صدای ما رو بشنوه. آتیش انداختی به زندگی من، خودت تو سوراخ موش قایم شدی. اما کور خوندی. بلایی سرت میارم که مرغای آسمون به حالت گریه کنن. خواستم جوابشو بدم که بهرام دستشو بالا آورد و مانعم شد و با صدایی که سر میکرد بالا نره گفت: گورتو گم کن بیرون مردک. فکر کردی شهر هرته؟ محاله بتونی بچه‌ها رو از مادرشون بگیری. نه قدرتشو داری، نه دست و دلی برا پول خرج کردن. خرجم بکنی تهش دادگاه به نفع ما رأی میده. من اونقدر هم خر نیستم که فرض میکنی. رفتم و پرسجو کردم. حالا هم هر غلطی دلت میخواد برو بکن. فقط زودتر گورتو گم کن، نمیخوام ریخته نحستو ببینم. قاسم با خشم عقب رفت و فوش بدی نثار من کرد و از خونه بیرون زد. با رفتنش زدم زیر گریه و با گوشه 4 قدم قرمزی کنار لب بهرامو پاک کردم. ببین نامرد چه بلایی سرت آورده. چرا باهاش دست به یقه شدی؟ اصلا نباید راش میدادی تو. بیا بریم تو، یخ بذارم رو صورتت تا برم نکرده. حالم بد بود. میدونستم این مرد اگه ذره‌ای از اخلاقش برادرش کشیده باشه به این راحتی دست از سرم بر نمیداره. با تیمور احترام زنای غریبه رو معمولا نگه می‌داشت. اما این مرد انگار اصلا حیا و آبرو سرش نمیشد. من که دیگه هیچ نسبتی با این مرد نداشتم. پس چرا به خودش اجازه میداد اینطور وقیحانه با هم برخورد کنه؟ بهرام زخم صورتش رو تمیز کرد و واسه اینکه بچه‌ها نترسن رفت لباسش رو هم عوض کرد. غذای اون روز اما حسابی از دهن افتاده بود و دیگه هیچ کدوم از ما دوتا میلی به خوردنش نداشتیم. بعد از جمع کردن سفره کنار بهرام نشستم و با قصه گفتم: حالا چی کار کنیم بهرام؟ با همون خونسردی ذاتیش گفت: چیو چه کار کنی؟ زخم شمشیر که نخوردم عزیزم. 2 مشت زدم 2 هم خوردم. اصلا مرد اگه کتک نخوره که مرد نیست. هست. بعدم نگاهی به اطراف انداخت و وقتی دید بچه‌ها نیستن بوسه‌ای به گونم زد و گفت: تا باشه کتک خوردم به خاطر خوشگلی این شما. تو اوج قصه هم میتونست لبخند به لبم بیاره. آهی کشیدم و چسبیدم بهش. اگه تار موی از سر این مرد کم میشد من دق میکردم. حقیقتا خودمم باورم نمیشد که اینقدر سری دلبسته بهش شده بودم و اینطور تو دلم جا باز کرده بود. بعد از اون ماجرا در کمال تعجب دیگه خبری از قاسم نشد. دلم خوش بود که دست برداشته از سر من و بچه‌هام و خیالمم راحت بود که نمیتونه بچه‌هامو از هم بگیره. حدوداً 1 هفته بعد از اون ماجرا بود و بهرام مطب بود و پسرا رو هم همراه خودش برده بود مدرسه جدیدی که نزدیک خونه خودش بود و بچه‌ها رو به تازگی اونجا ثبت نام کرده بود. منم تو خونه سرم گرم صمیم بود. تازه از تو حیاط برگشته بودیم و داشتم دستای خاکی صمیم رو میشستم که صدای کوبیدن ضربه‌های پی در پی به در دلهوری بدی به جونم انداخت. بدون اینکه لباس صمیم رو عوض کنم بغلش گرفتم و به سمت در حیاط رفتم. از ترس قاسم اما جرئت نداشتم در رو باز کنم. واسه همین از پشت در گفتم: کیه؟ صدای ضعیف زنی به گوشم رسید. باز کن، مادر بهرامم. اینو که گفت ترسم بیشتر شد. شک نداشتم این ماجرا زیر سر قاسمه. حالا که دیده بود نمیتونه منو از بهرام جدا کنه دست به دامن خانواده بهرام شده بود. با نگرانی دستی به 4 قدم کشیدم و در رو باز کردم. روبروم زن قد بلند و لاغرندامی ایستاده بود که 4 قد به سر نداشت. موهای جوگندمی قشنگش رو تا زیر گوشش کوتاه کرده بود و کت و دامن کوتاهی به تن داشت. آرایش قشنگ و ملایمی هم روی صورتش نشونده بود و کیف مشکی رنگ شیکی به دست داشت. با دیدن سر و تیپش یادم به خودم و سر و تیپم افتاد. من حتی تو خونه هم روم نمیشد همچین دامن تنگ و کوتاهی بپوشم. با خودم گفتم: ببین مادر بهرام چطور میکرده، بعد منی که زنشم چه ریخت و قیافه‌ای دارم و چطور اصلا روم میشه جلوی بهرام اینطور بگردم. تو همین فکر و خیالات بودم که مادر بهرام عینک آفتابیش رو از چشمش برداشت و با دقت خیره شد تو صورتم و گفت: بهت یاد ندادن مهمونو جلوی در نگه نداری؟ با این حرفش تازه یادم افتاد که در رو درست باز نکردم و هیچی نگفتم. واسه همین با خجالت در رو باز کردم و با صدای لرزونی گفتم: بفرمایید تو، ببخشید، یکم شوکه شدم. مادر بهرام که بیشتر بهش میومد خواهرش باشه وارد حیاط شد. نگاهی به اطراف انداخت و کیفشو گرفت سمتم و با غرور گفت: خوبه، اینجا شبیه خونه آدمیزاد شد بالاخره. اینو گفت و جلوتر از من به سمت ساختمون رفت. حتی نکرد نگاهی به صمیم بندازه. من که هیچ. با نگرانی دنبالش رو افتادم و نمیدونم چرا حسم میگفت که این زن واسم دردسر میشه. وارد سالن که شد خوب به اطراف نگاه کرد و بعد روی مبل نشست و پا روی پا انداخت. منم واقعا نمیدونستم باید چی کار کنم. نه لباس خودم مناسب بود نه لباس صمیم.
داشتیم تو حیاط گل بازی می‌کردیم و حسابی هر دو کثیف شده بودیم. مادر بهرام نگاهی به من انداخت و گفت چیه این مجسمه ایستادی زل زدی به من؟ هرچی خونه زندگی تمیزه به خودت و این بچه نمیشه نگاه کرد. چیه؟ خیال ورد نداره زن باباشی و هر کاری دلت خواست میتونی باهاش بکنی یا؟ به سختی لب باز کردم و گفتم ببخشید. من و سمین ما دوتا داشتیم تو حیاط خاک بازی میکردیم. اگه اجازه بدید من چند دقیقه تنهاتون بذارم و برم لباس خودم و سمینو عوض کنم. سری تکون داد و اشاره کرد برم. سری وارد اتاق شدم و اول لباس سمینو عوض کردم و نشوندمش وسط اسباب بازیاش و بعد خودم رفتم و سری لباس مناسبی پوشیدم. هرچند بهترین لباس منم در برابر لباس شیک اون زن کهنه و بدریخ به نظر می اومد. اما خب چاره‌ای نداشتم. نمیتونستم که اون لحظه برم بازار و لباس بخرم. ناشیانه کمی ماتیک زدم به لبام و سرمه‌ای به چشمم کشیدم و موهامو شونه زدم و بافتم و کنارم رها کردم و از اتاق بیرون زدم. مادر بهرام هنوز روی مبل نشسته بود. با دیدن من لبخند محوی زد و گفت نه همچین بدم نیستی. با خجالت ازش تشکر کردم و خواستم برای پذیرایی به سمت مطبخ برم که مانعم شد و گفت واسه خوردن نیومدم. بیا بشین حرف دارم باهات. سمینو با چند تا از اسباب بازیاش آوردم تو سالن و نشوندم و خودمم روبروی مادر بهرام نشستم. بعد از سکوتی کوتاه مادر بهرام گفت چند وقته؟ لب گزیدم و زمزمه کردم 2 هفته. اخ میکرد. منظورم مدت زمان عقد موقتتونه. چند وقت است؟ گفتم عقد موقت نیست. عقد دائم کردیم. انگار باورش نمیشد. خیره شد به هم و با تعجب گفت چی گفتی؟ عقد دائم؟ همزمان با این حرفش سمین از جا بلند شد و به سمتم اومد. دست دور پام حلقه کرد و منم خم شدم و بغلش گرفتم و روی پام نشوندمش و گونه‌شو بوسیدم و گفتم گشنت مامان جان. مادر بهرام پوزخندی زد. برخلاف تیپ و قیافه دهاتیت خوب سر و زبون داری. هنوز 1 ماه نشده بهش میگی مامان. فیروزه گفته بود فتنه‌ای، اما من باورم نشده بود. نگو اینقدر مارموز هستی که پسر احمق منو مجبور به عقد دائم کردی. در حالی که دست سمین توی دستم بود گفتم من مجبورش نکردم. بهرام خودش اصرار به عقد دائم داشت. ببخشید مادر جون، اما حرفمو قطع کرد و با خشم گفت اسمم جمیل است. میتونی جمیل خانم صدام بزنی. ببخشیدی گفتم و ادامه دادم ببخشید جمیل خانم، نمیدونم چقدر منو میشناسید، اما قطعاً اگه شناختیم هست از حرفای هووی سابقمه. شما خودتون زنید. میدونید هیچ زنی چشم دیدن هووی خودش رو نداره. شرایط من و فیروزه هم که دیگه گفتن نداره. اگه منو با حرفای فیروزه شناختید، ازتون خواهش میکنم حرفاشو فراموش کنید و منو با رفتار خودم بشناسید. با اون چیزی که هستم، نه چیزی که هوون براتون گفته. در حالی که موهای سمین رو نوازش میکردم ادامه دادم من گذشته‌ای داشتم که خودم توش هیچ نقشی نداشتم. نه ازدواجم به انتخاب خودم بود و نه زندگیم. همش به خاطر صلاح و مصلحت خانواده بود. هنوز دست چپ و راستم رو نشناخته بودم که مادر شدم. هنوز چیزی از بازی روزگار نمیدونستم که داغ بچه‌مو دیدم. سختیایی کشیدم که گفتنش واسه من و شنیدنش برای شما از توانمون خارجه. در نهایت جدا شدم و چند سالی تنها زندگی کردم. تا 2 هفته قبلم هر کاری کردم برای بچه‌هام بوده. برای جفت سرام که دین و دنیای من هستن. نمیخواستم خاری به پاشون بره. از خودم گذشتم. تو اوج جوونی تنهایی رو ترجیح دادم تا کنار بچه‌هام باشم. اما از 2 هفته قبل اینور هر کاری میکنم واسه رفاه 3 تا بچه‌هام و همسرمه. بهرام همسر منه. مردی که با آگاهی و با عقل و عشق انتخابش کردم. میدونم شاید در حدش نباشم. میدونم میتونه زنی بهتر از من داشته باشه. میتونست با دختری مجرد و بدون دردسر زندگی کنه. اما گاهی اختیار دل از دست آدم خارج میشه. گاهی عقل و منطق نمیتونن جلوی احساس آدم رو بگیرن. من نمیگم بهترین زنی بودم که بهرام میتونست انتخاب کنه. نه. اما اینو مطمئنم که بهرام و سمین با حضور من و بچه‌هام خوشبختن. همونطور که من و بچه‌هام بعد از مدت‌ها زیر این سقف به آرامش رسیدیم. من از زندگی چیز زیادی نمیخوام. یعنی از بچگی با وجود اینکه همسر سابقم پول و ثروت زیادی داشت، اما یاد گرفته بودم قانع باشم به هر چی دارم و ندارم. اما الان از کل دنیا فقط سلامتی و خنده این جمع 5 نفره رو میخوام و حاضرم واسه خوشحال کردنشون حتی از خودمم بگذرم. جمیله خانوم با حرفای من به فکر فرو رفته بود. خیره شده بود به گوشه فرش و حرفی نمیزد. سمینم آویزونم شده بود و مدام نق میزد. میدونستم گرسنه نشه و باید بهش غذا بدم.
واسه همین وقتی دیدم این زن قصد حرف زدن نداره، سمین رو بغل گرفتم و گفتم ببخشید، من چند لحظه تنهاتون میذارم. سمین گرسنه است. عادت داره نهارش رو همین موقع زودتر از بقیه اعضای خانواده بخوره. جمیله خانم سری تکون داد و من سری همراه سمین به سمت مطبخ رفتم. دلم آروم گرفته بود با حرفایی که بهش زده بودم. حس می‌کردم زن بدی نباشه و این رفتاراش هم واسه این بود که دلش می‌خواست خودش رو مقتدر نشون بده. سمین رو روی میز نشونده بودم و داشتم با ادا اطفار به سختی بهش غذا میدادم. آخه بچه بد غذایی بود. اولش 2 لقمه می‌خورد و بعد برای باقی غذاش 1000 جور ادا در می‌آورد. منم که عاشق اون صورت گرد و چشمای روشنش بودم، با صبر و حوصله غذاشو میدادم. داشتم برای دادن لقمه غذا واسه شکلک در می‌آوردم که با صدای سرفه جمیله خانم هینی کشیدم و از جا پریدم. جمیله خانم اخ می‌کرد. چه خبرت زن؟ جن و پری دیدی مگه؟ ببخشید، من حواسم به سمین بود، واسه همین جا خوردم. تکش رو از دیوار گرفت و با اخمای در هم بدون اینکه نگام کنه گفت به نظر مادر بدی واسه سمین نمیای. مادر خودش که حتی راضی نشد شیرشو بده. اشاره‌ای به سمین کردم و زمزمه کردم ببخشید، اما متوجه حرفاتون میشه. جمیله خانم سری تکون داد و پشت میز نشست. واسه منم بکش، ببینم دستپختت چطوره. چشمی گفتم و خدا رو شکر کردم که غذام اون روز خیلی خوب از آب در اومده بود. سری بشقابی پر از پلو کردم و روش روغن محلی ریختم و توی کاسه هم قرمه سبزی ریختم و با لیوانی آب و پیاله ماست و ظرف پر از سبزی تازه گذاشتم جلوی جمیله خانم. و توی اون لحظات دقیقاً حس کسی رو داشتم که قرار بود امتحان بده. جمیله خانم مشغول خوردن غذا شد. دستپخت زیاد جالبی نداشتم. البته اون روز خدا رو شکر غذام بد نشده بود و از نظر خودم خیلی خوب بود. آخه من چون تا وقتی زن خان بودم که آشپزی نمی‌کردم. بعدش هم که تنها شده بودم 2 روز یه بار بلقیس خانم عطیه رو با ظرف پر از غذا میفرستاد سر وقتم. فقط از وقتی اومده بودیم شهر خودم آشپزی می‌کردم. اما چون علاقه داشتم به آشپزی کم کم بیشتر غذاها رو یاد گرفتم. یه چیزایی هم قبلا از کبرا خانم شنیده بودم و قلق غذاها تقریبا دستم بود. جمیله خانم چند قاشقی خورد و گفت نه، انگار بدم نیست. تو چرا بالای سر من ایستادی؟ بر منو نگاه میکنی دختر. بشین ببینم. نشستم. سمینم دیده بود کسی حواسش بهش نیست، خودش داشت غذا میخورد. البته بیشتر میریخت تا بخوره. جمیله خانم آهسته غذاشو خورد و بعد با دستمالی دور لبشو پاک کرد و گفت بهرام بچه بزرگ منه. ناخودآگاه پریدم تو حرفش و گفتم حدس میزدم. با تعجب گفت چیو حدس میزدی؟ همین که بهرام بچه بزرگتون باشه. آخه ماشاءالله بزنم به تخته، اصلا بهتون نمیاد پسری هم سن بهرام داشته باشید. بیشتر بهتون میاد خواهرش باشید تا مادرش. اینو که گفتم جمیله خانم با صدای بلندی خندید و گفت پس با همین زبونت پسر منو همراه خودت کردی. شونه‌ای بالا انداختم و گفتم به خدا راست گفتم. از لحظه اولی که دیدمتون تعجب کردم. بعد گفتم شاید عین من و پسر بزرگم باشید که فقط 14 سال با هم اختلاف سنی داریم. جمیله خانم با همون لبخندی که روی لبش مونده بود گفت من 55 سالمه دختر. با بهرام 20 سال تفاوت سنی دارم. داشتم میگفتم بهرام بچه اول منه. خودت مادری و میدونی مادرها بچه اولشون رو جور دیگه‌ای دوست دارن. واسه همین بهرام آینده‌اش همیشه واسه من مهم بوده. خیلی گشتم تا تونستم عروسی در خور پسرم پیدا کنم. فروغ زیبا بود و تحصیل کرده. چشمای شهلاش هر مردی رو اسیر میکرد. منم فکر میکردم همین که این زن زیبا و تحصیل کرده است و از خانواده سرشناس و شناخته شده‌ایه، پس میتونه زن زندگی پسر من باشه. تا مدت‌ها هم نمیدونستم فروغ و بهرام با هم اختلاف دارن. آخه بهرام به شدت تو داره. تا اینکه درگیریاشون بالا گرفت و من فهمیدم تو این مدت چه بلایی به سر پسر من آورده. بهرام عصبی و لاغر شده بود. مدام آرام بخش میخورد. نمیخواست زندگیشو از دست بده. به خاطر سمین میخواست اون زنی که یه قمارباز و هر طور شده تحمل کنه. اما نشد. به هر دری زد نشد. قمارباز بودنشو تحمل کرد. اما هرزگیشو نه. با بهت نگاش کردم. بهرام در مورد این موضوع با من هیچ حرفی نزده بود. جمیله خانم بی توجه به نگاه متعجب من ادامه داد. بعد از طلاقشون فهمیدم بهرام فروغ تو اتاق خودش، روی تخت خودش، رو تختی که به تعداد انگشتای دستم با زنش نخوابیده بود، با مرد غریبه دیده بود. بهرام اون روز شکست و نابود شد و دیگه نتونست فروغو تحمل کنه. واسه همین متارکه کرد. فروغم به محض اینکه عدش تموم شد، به عقد اون مردک در اومد و از ایران رفت. قلبم تون تون میزد و دستام خیس عرق شده بود.
پس بی خود نبود که بهرام از کل اون خونه فقط وسایل اتاق خودش رو عوض کرده بود. حتی یادم یه بار تو حرفاش گفته بود که دیگه بعد از فروغ هیچ وقت توی اون اتاق نخوابیده و معمولاً تو اتاق سمیر روی زمین میخوابیده. پس دلیلش این بود. زنش رو روی اون تخت با مرد غریبه دیده بود. خدای من، حتی تصورشم وحشتناک بود. چه رسد به این که اون صحنه رو با چشم دیده باشی. جمیله خانم آهی کشید و گفت: من مادر فارغ از هر چیزی دلم میخواد بچم تو زندگیش آرامش داشته باشه. چند وقتی بود متوجه شده بودم بهرام حالش بهتر شده. دیگه چشماش غم نداشت. وقتی سمینو می آورد تو جمع خانواده، صدای خنده و شوخیش قند تو دلم آب میکرد. با خودم میگفتم حتما تونسته فروغ و نارویی که بهش زده رو فراموش کنه. خواهراشم مدام زیر گوشش میخوندن که زن بگیره. بهرام اما هر بار دست به سرشون میکرد. تا اینکه فیروزه و برادر شوهرم آقا الماس دیروز اومدن شهر. فیروزه به محض اینکه رسید ماجرای تو رو پیش کشید. از زن فرصت طلب و بدجنسی گفت که بعد از خراب کردن زندگی اون حالا در تلاش تا زندگی پسر و نوه منو خراب کنه. انقدر بد تو رو گفت که چشمم ترسید. گفتم اگه بهرام دوباره شکست بخوره دیگه نمیتونه سر پا بشه. من نمیدونم حرف کیو باور کنم. اما میخوام بهت فرصت بدم خودتو اونجوری که هستی بهم بشناسونی. حرفای فیروزه و تهمتاشو فراموش میکنم و سعی میکنم خود واقعی تو بشناسم. همه اینا رو هم به خاطر آرامش و آسایش بچه‌مه که انجام میدم. همین که این حرفا رو بهم زده بود یعنی تو کارم موفق شده بودم و تونسته بودم تا حدود اعتمادش رو جلب کنم. لبخندی زدم و ازش تشکر کردم که یهو دوباره رفت تو جلد مغرورش و گفت: بابت پنهونکاریتونم باید تنبیه بشید. تنبیهش هم این باشه که آخر هفته آینده یه مهمونی بزرگ میگیری و همه فامیل رو دعوت میکنی. از طرف پدر بهرام ما کسی رو اینجا نداریم. اما اقوام و فامیلای من همه اینجا هستن. دوست ندارم فکر کنن پسرم دزدکی زن گرفته. میخوام اعلام کنم که این ازدواج بین خودمون بوده و حالا با این مهمونی میخوایم رسمیش کنیم. برای حدوداً 90 نفر تدارک غذا و دسر ببین. کمکم لازم داشتی بگو از خدمه خونه 2-3 نفری رو بفرستم کمکت. کنار غذاهایی هم که از بیرون میگیرید خود 2-3 مدل خورش هم درست کن. قرمه سبزی رو هم حتما بذار. سالاد و سبزی و ترشی و ماست و میوه و دسر. همه رو لیست کن، چیزی از قلم نیفته. نمیخوام جلوی فامیل سرشکسته بشم. میخوام نشون بدم بعد از اون فروغ مادر مرده یه عروس خوب و شایسته گیرم اومده که نظیر نداره. خندم گرفته بود از حرفاش. مشخص بود اهل خودنماییه. واسه همین بهش قول دادم بهترینا رو برای مهموناش تدارک ببینم و خیالش رو راحت کردم که نیازی هم به کمک ندارم. با خودم گفتم حتی اگه کمکم بخوام از بهرام کمک میگیرم. تا این زن فکر کنه همه کارا رو خودم کردم. اما جدای از همه اینا خیلی خوشحال بودم. خوشحال که تونسته بودم رابطه تقریبا خوبی باهاش داشته باشم. برخلاف اونچه که در ابتدای ورودش حس کرده بودم، زن خوبی به نظر می اومد. یادم یه بار بهرام گفته بود مادرم خیلی زود تحت تاثیر حرف دیگران قرار میگیره و این یکی از بزرگترین عیباشه. اون شب وقتی بهرام از مطب برگشت ماجرا رو براش تعریف کردم. باورش نمیشد تونسته باشم مادرش رو آروم کنم. میگفت با حرفایی که فیروزه پشت تو زده، همین که مادرم تنها به دیدنت اومده و یه قشون جمع نکرده جای تعجب داره و تو خیلی خوششانس بودی. با شنیدن پیشنهاد مهمونی بهرام اصرار داشت که مهمونی رو تو هتل بگیریم. اما من دوست داشتم به حرفای مادرش گوش بدم و خودم رو تو چشمش عزیز کنم. چون به هر حال قرار بود عمری با این خانواده زندگی کنم و دوست داشتم رابطه خوبی باهاش داشته باشم. خصوصا که مادر شوهر قبلی من بلقیس خانم اونقدر باهام خوب بود که من اصلا هیچ وقت حس نکردم مادر شوهر دارم. و الانم دوست داشتم مثل سابق باشم با مادر شوهرم. واسه همین با کمک 2 زنی که بهرام توسط منشیش پیداشون کرده بود و برای کمک به خونه آورده بود یه روز قبل از مهمونی کل خونه رو تمیز کردیم. میز و صندلیای فلزی با روکشای زرشکی که بهرام کرایه کرده بود رو هم تو سالن بزرگ خونه چیدیم و چند دست میز و صندلی هم تو حیاط گذاشتیم. از شب قبلم قرمه سبزی و قیمه رو بار گذاشتیم. سبزی و ترشی و سالاد و ماست و چند مدل میوه رو هم صبح زود حاضر کردیم. بهرام هم روز قبل به رستورانی که میشناخت سفارش داده بود چند مدل کباب و همینطور پلو واسمون آماده کنن تا دم ظهر بره و ازشون بگیره. پسرا کت و شلواری پوشیده بودن و سمینم پیراهن خیلی قشنگی که به تازگی واسش خریده بودیم و به تن داشت. منم به انتخاب بهرام کت و دامن کرم رنگ قشنگ خریده بودم و برای اولین بار موهامو باز گذاشته بودم و حجاب نداشتم. دلم میخواست برم آرایشگاه اما واقعا فرصت نمیشد. برای همین با کمک دختر جوونی که از اون زنایی که برای کمک و پذیرایی اومده بودن کمی آرایش کردم و
موهای لخت و مشکی آزاد پشت سرم رها کردم. برام سخت بود حجاب نداشته باشم، اما وقتی تیپ و پوشش مادر بهرامو دیده بودم، دلم می‌خواست منم همرنگ جماعت بشم. تو آینه نگاهی به خودم انداختم. با وجود 4 تا بارداری بازم اندام خوبی داشتم. درست قدم کوتاه بود، اما خدا رو شکر ارث خوبی از ننه گرفته بودم. ننه بعد از اون همه شکمی که زاییده بود، همیشه شکمش تخت بود. منم مثل اون بودم و به مرور زمان شکمم کامل جمع شده بود و اون روز شاید واسه اولین بار بود که زیبایی‌های زنانه خودم رو می‌دیدم. رنگ پوست روشنم و چشمای درشت و مژه‌های برگشتم با اون آرایش ملایم و کت و دامن کرم بیشتر خودشونو نشون داده بودن. یادم یه خال ریز کنار لبم داشتم که قبلا ازش بیزار بودم، اما حالا با وجود تعریفای بهرام عاشقش شده بودم و احساس می‌کردم زیباتر منو نشون میده. موهای بلندم تا روی باسنم میرسید. سالها بود که موهامو کوتاه نکرده بودم و عادت داشتم همیشه میبافتم و بالای سرم جمع می‌کردم. تا وقتی خونه خام بودم که باید حواسمو جمع می‌کردم تا اهل عمارت چشمشون به موهام نیفته. بعد از اونم چون یه زن تنها بودم باید به پوشش و حجابم دقت می‌کردم. اما از وقتی زن بهرام شده بودم گاهی هوس می‌کردم موهامو آزاد بذارم. گاهی دلم می‌خواست آرایش کنم و ساعت‌ها به خودم برسم و تو آینه به خودم نگاه کنم. انگار تازه فهمیده بودم من زنم. زنی که از دریچه نگاه بهرام زیباترین زن روی زمین بود. و آخ که چقدر من بابت تعریف کردناش حس خوبی می‌گرفتم. حسی که هیچ وقت تو زندگیم تجربه نکرده بودم. انگار که به عرش میرفتم با هر تعریفش و حسرت می‌خوردم بابت سالهایی که میتونستم کنارش باشم و عشقش ازم دریغ شده بود. من در کنار بهرام هر روز یه حس تازه رو تجربه می‌کردم. چیزی که هرگز تو زندگیم تصورش رو هم نداشتم. با تمام دلهره و نگرانی که داشتیم مهمونی به بهترین شکل ممکن برگزار شد. خواهرای بهرام زودتر از همه اومده بودن تا اگه کاری هست انجام بدن. برخلاف تصورم خواهرش خیلی صمیمانه با هم برخورد کردن و منو خیلی راحت تو جمع خودشون راه دادن و حسابی خوشحال بودن که داداششون بهرام بعد از مدت‌ها به آرامش رسیده و حتی با پسرای منم به خوبی برخورد کردن و همشونم با مهربونی هم واسه سمین هم واسه پسرای من کادو آورده بودن. حتی واسه منم به عنوان کادوی عروسی تیکه‌ای طلا هدیه آورده بودن. مادر بهرامم همراه همسرش که شباهت عجیبی به بهرام داشت و منو با محبت دخترم خطاب می‌کرد، سینه‌ریز بزرگ و سنگینی جلوی جنب گردنم انداختن و من اون روز سرشار از غرور بودم بابت رفتار خوب خانواده شوهرم باهم و خدا رو شکر می‌کردم که همگی باهم رفتار خوبی داشتن و میتونستم روشون به عنوان خانواده خودم حساب باز کنم. مهمونی تا نیمه‌های شب ادامه داشت. هرچند از بعضی از مهمونا حرفایی میشنیدم که باعث دلخوری میشد، اما تا وقتی که نگاه عاشقانه بهرام بین اون همه زن با آرایش و لباسای باز فقط و فقط دنبال من بود، از هیچ کس و هیچ حرفی ناراحت نمیشدم. انگار واقعا روزای سخت زندگیم تموم شده بود و زندگی بالاخره روی خوشش رو داشت بهم نشون میداد. پسرا با بهرام کاملا اخت شده بودن، منم زیادی روی روابطشون حساس نبودم و از بهرام خواسته بودم عین یه پدر هم خطاهاشون رو بهشون گوشزد کنه، هم بابت کارای خوبشون تشویقشون کنه. نمیخواستم از اول حساسیتی بینشون ایجاد کنم و باعث بشم از هم فاصله بگیرن. پسرا اون اوایل بهرام و عمو صدا می‌زدن، اما به مرور زمان کم کم عمو بهرام تبدیل شد به بابا بهرام. بهرام مرد خوبی بود، همسر و رفیق خوبی برای من و پدر خوبی برای بچه‌هام. به شدت خونسرد و آروم بود. گاهی که من تو برخی مسائل جوش می آوردم، اون بود که با خونسردی ذاتیش آرومم می‌کرد. خانواده‌اش هم به مرور زمان وقتی منو شناختن و فهمیدن جز خوشبختی بهرام چیزی نمیخوام و بهرامم از زندگیش با من راضیه، کم کم رابطه خوبی با هم برقرار کردن. البته از اولم خوب بودن، ولی خب رفته رفته بهتر شدن. منم با سمین حسابی اخت شده بودم. سمینم که دختر آروم و باهوشی بود، خیلی به من وابسته بود و هیچ کسی حتی حدس نمیزد که من نامادری سمین باشم. بعد از اون ماجرا دیگه مزاحمتی از طرف قاسم و فیروزه برامون درست نشد. بهرام شخصا رفته بود محل کار قاسم و باهاش صحبت کرده بود. هرچند هیچ وقت نفهمیدم چه حرفایی بینشون رد و بدل شده، اما هرچی که بود باعث شد قاسم دست از سر من و زندگیم برداره. به خاطر علاقه‌ای که بچه‌ها به ده داشتن، اما سالی یه بار حتما میرفتیم ده. دلم نمیخواست بچه‌ها از خانواده پدریشون دور بمونن. خودم هم سری به خانواده‌ام میزدم. هیچ کس باورش نمیشد من بعد از تیمور خان با مردی مثل بهرام ازدواج کنم. همه انتظار داشتن یا تا ابد تنها بمونم یا نهایتاً زن یکی هم سن و سال خود تیمور خان بشم که جای آقام باشه. اما خب انگار بخت و اقبال بعد از مدت‌ها به هم رو کرده بود و زندگی نصیبم کرده بود که حتی تو خواب و رویا هم نمیدیدم.
با راهنمایی بهرام از همون سال اول ازدواج تحت نظر پزشک زنان بودم و با مصرف دارو تلاش می‌کردم دوران یائسگیم رو عقب بندازم. دردی که خام برام به یادگار گذاشته بود. اما با داروهایی که طبیب بهم داده بود تا حد زیادی تونسته بودم به زندگی عادی برگردم و دردام کمتر شده بود. بعد از انقلاب زندگی ما هم دستخوش تغییر شد. مباشر خان اصرار داشت سری زمین و املاک پسرا رو بفروشیم. از این میترسید که با گذشت زمان دولت اون املاک رو ازمون بگیره. منم بعد از مشورت با بهرام با مباشر خان صحبت کردم و بهش اجازه فروش زمینا و املاک رو دادم. و بعدم به کمک بهرام براشون تو شهر 2 خونه نوساز و یه زمین خریدیم. و تتمه پولشون رو هم براشون طلا گرفتیم و کنار گذاشتیم. شروع جنگ اما دلهره و ترس بدی به جون هممون انداخته بود. خسرو باید میرفت سربازی و بهرام تحت هیچ شرایطی نمیخواست خسرو رو به میدون جنگ بفرسته. خسرو پسر درسخونی بود. برخلاف شهریار که شیطنت و حواس پرتیای خاص خودشو داشت، خسرو واسه خودش چارچوبای خاصی داشت. دلش میخواست درس بخونه و پزشک بشه. بچه تر که بود عاشق گوشی پزشکی بهرام بود و گاهی همراه بهرام به مطبش میرفت. شروع جنگ اما زنگ خطری بود واسه آینده پسرا. معلوم نبود جنگی که خیلیا اون اوایل انتظار داشتن 1 ماه تموم بشه چند سال طول میکشید و من هرگز نمیخواستم بچه‌هامو به خطر بندازم. یادم اوایل سال 60 بود و خسرو به شدت افسرده و گوشه‌گیر شده بود. آرزوهاشو به باد رفته میدونست و به خاطر وسواسای من جرأت بیرون رفتن از خونه رو هم نداشت. درس شبان و مراتع عالی تموم کرده بود و از 2 سال قبلش خودشو برای ورود به دانشگاه آماده کرده بود. حتی اسم دانشگاهی که دوست داشت توش درس بخونه رو بزرگ نوشته بود و به دیوار اتاقش زده بود. اما سرنوشت انگار خوابای دیگه‌ای واسمون دیده بود. اون روز داشتم با سمی لباسای تا شده رو مرتب می‌کردم که بهرام زودتر از همیشه برگشت خونه. با دیدن صورت غرق فکر و اخمای در همش نگران شدم. کارا رو به سمی سپردم و خودم بعد از ریختن چای کنار بهرام نشستم و گفتم چیزی شده بهرام جان؟ چرا به هم ریخته ای؟ مکسی کرد و گفت خسرو کجاست؟ شهریار. گفتم شهریار که مدرسه است. خسرو هم طبق معمول تو اتاقشه. نمیخوای بگی چی شده؟ دکتر فاطمی رو یادته؟ دکتر فاطمی همون پزشک زنانی بود که سالها تحت نظرش بودن. پسراش 1 سالی از خسرو بزرگتر بودن و گاهی تو دور همیای خانوادگی که بهرام با همکاراش میگرفت دیده بودمشون. سری تکون دادم و گفتم خب چی شده؟ پسراش به سن سربازی رسیدن. انگار چند نفر رفتن در خونشون پیگیر شدن که چرا بچه‌هات نمیرن سربازی. اینم قول داده اول هفته جفتشون رو بفرسته. اما از ترسش بچه‌ها رو فرستاده خونه داییشون. میگه جونمم بگیرن، حاضر نیستم بچه‌هامو بفرستم جبهه. میخواد پسراشو غیر قانونی از کشور بفرسته. تا ته حرف بهرامو خوندم و با صدای ضعیفی گفتم شاید جنگ تموم بشه. بهرام کلافه چنگی به موهاش زد. معلوم نیست کی تموم بشه نفیسه. شاید 1 سال، شاید 2 سال، شاید 10 سال، شایدم بیشتر. کم تو این مدت جانباز جنگی زیر دستم جون نداده. خسرو و شهریار شاید بچه‌های واقعی من نباشن. اما تو خودت شاهدی واسه من عین پسرای خودم بودن. وقتی بابا صدام میکنن قند تو دلم آب میشه. حس میکنم بچه‌های واقعی من. پس نمیتونم بشینم و دست رو دست بذارم تا یه روز در این خونه رو بزنن و این 2 تا رو ببرن جنگ. خسرو افسرده شده. کل آرزوهاش برباد رفته. عراقی‌ها روز به روز شهرهای بیشتری رو اشغال میکنن. جنگ حتی اگه فردا تموم بشه آثار مخربش تا سالها باقی میمونه نفیسه. با دکتر فاطمی صحبت کردم. یه آشنای مطمئن داره برای رد کردن پسراش. میدونی که چقدر رو بچه‌هاش حساسه. اما میگه این آشناشون حسابی مطمئنه. فقط پول زیادی میگیره. میخوام با خسرو و شهریار حرف بزنم. اگه راضی بشن بفرستیمشون برن. فعلا برن، هر وقت با از آسیاب افتاد برگردن. با بغض گفتم شهریار چرا؟ بهرام از سر جاش بلند شد و اومد روی مبل کنار من نشست و با محبت گفت عزیز دلم، شهریارم 2 سال دیگه میشه عین خسرو. نمیشه بچه‌ها رو زندونی کرد. به خدا که معلوم نیست این جنگ کذایی کی قراره تموم بشه. اشک نشست روی گونم. طاقت دوری از جگرگوشه هامو نداشتم. اگه حین رفتم بلایی سرشون میومد من دق میکردم. بهرام کمی دل داریم داد و بعد از سمین خواست خسرو رو صدا بزنه. سمین به عادت همیشه از تو سالن با صدای بلندی داد زد داداش خسرو بیا بابا کارت داره. بهرام سری به نشونی افسوس تکون داد و گفت دختر مگه خودم نمیتونستم صدامو بندازم رو سرم؟ وقتی بهت میگم برو دم در اتاقش صداش کن، نه از اینجا. خسرو با موهای پریشون وارد سالن شد.
با دیدن بهرام دستی به موهاش کشید و سلامی کرد. بهرام با محبت جوابشو داد و گفت بیا بشین اینجا بابا، میخوام باهات حرف بزنم. خسرو چشمی گفت و روبرومون نشست. نگاش که کردم دوباره گرگم گرفت. چطور میتونستم دوریشو تحمل کنم؟ دوری پسری که همیشه حامی و پشتیبانم بود. خسرو جان بابا، برنامه‌ای برای آیندت داری؟ خسرو بی‌حوصله گفت فعلا که از ترس جونم قایم شدم تو اتاقم. آینده منم با آینده این جنگ گره خورده. بهرام بی مقدمه گفت خسرو جان، اگه راهی برای رفتنت از این مملکت باشه دوست داری بری؟ خسرو مکسی کرد و با هیجان گفت از ایران برم؟ البته، چرا که نه؟ من دارم دیوونه میشم تو این خونه. هرچی درس خوندم همش دود شد و رفت هوا. اینجا هیچ آینده‌ای ندارم. من آدم جبهه رفتن و جنگیدنم نیستم. من نمیخوام جون آدما رو بگیرم، حتی اگه اون آدما دشمنم باشن. من میخوام جون ببخشم. میخوام پزشک بشم و به مردم کمک کنم. بهرام نفس عمیقی کشید و مختصر ماجرا رو برای خسرو تعریف کرد. برخلاف تصورم اما خسرو به شدت از این پیشنهاد استقبال کرد. حتی خودش موضوع هزینه‌اش رو پیش کشید و گفت زمینی که اینجا داریم و میفروشیم و خرج سفر میکنیم. دروغ چرا؟ حقیقتا من تو این مدت بارها و بارها به رفتن فکر کرده بودم. واسه همین چند تا کشورم مد نظرمه. و خلاصه اینطور شد که خسرو کشورهایی که مد نظرش بود رو هم به بهرام گفت. شهریارم بعد از برگشت از مدرسه وقتی ماجرا رو شنید خیلی خوشحال شد. اما شهریار هنوز بچه بود. برخلاف خسرو که خیلی وقت بود بهش اعتماد کامل داشتم، هنوز بابت شهریار نگرانیای زیادی داشتم. چون هم سر به هوا بود، هم خیلی زود به همه اعتماد میکرد. به شدت رفیق باز بود و خیلی زود در برابر اصرار دوستاش کوتاه میومد. و اگر راهنمایی دوستانه خسرو نبود، خیلی زود از راه به در میشد. با موافقت بچه‌ها بهرام پیگیر کارای رفتنشون شد. ته دلم راضی به رفتنشون نبود، اما دلم نمیخواست بمونن و عمر و جوونیشون تلف بشه. نمیخواستم مانع پیشرفت و آرزوهاشون بشن. از طرفی هم گاهی عذاب وجدان میگرفتم. جوانای مردم جونشون رو کف دستشون گذاشته بودن و واسه دفاع از خاکشون به جنگ میرفتن. اما پسرای من داشتن فرار میکردن. بهرام ولی دلداری میداد و میگفت قرار نیست همه برن جنگ. میگفت بعد از جنگ این مملکت به 4 تا جوون باسواد عین خسرو نیاز داره تا بتونن کشور رو از نو بسازن. میگفت جنگ که تا ابد ادامه نداره. منم دلم خوش بود به این حرفا و سعی میکردم بعد به دلم راه ندم. هزینه سفرشون اما خیلی بالا بود. مجبور شدیم زمین پسرا رو بفروشیم و خرج سفرشون کنیم. مقداری طلا هم که از بچگی براشون خریده بودم و فروختیم و با پولی که بهرام در اختیارشون گذاشته بود روی هم گذاشتیم و به خسرو سپردیم تا به مشکل مالی نخورن. برادر خانم دکتر فاطمی آلمان زندگی میکرد و قول داده بود هوای بچه‌ها رو داشته باشه. واسه همین مقصد پسرا به اجبار آلمان شد. تو چشم بر هم زدنی ساک سبکی از وسایل ضروریشون رو براشون بستم و بین گریه و دلتنگی جفتشون رو به خدا سپردم و راهیشون کردم. با رفتنشون اما نگرانیم 100 برابر شد. مدام خوابهای آشفته میدیدم. بلقیس خانم و خان رو تو خواب میدیدم و کارم به خوردن قرصای آرام بخش رسیده بود. بچه‌ها قرار بود اول برن ترکیه و بعد از اونجا برای اقامت آلمان اقدام کنن. رابطه دکتر فاطمی با گرفتن مبلغ اضافی قول داده بود خونه امنی تو ترکیه برای بچه‌ها بگیره و اونا رو به یکی از دوستاش بسپره. خدا رو شکر خسرو زبان انگلیسی رو کامل مسلط بود و نگرانی بابت این موضوع نداشتیم. حدوداً 10 روز بعد از رفتنشون بود و هیچ خبری ازشون نداشتیم. بهرام اما میگفت هنوز دیر نکردن و دکتر فاطمی میگفت رابطش گفته هیچ نگران نباشن و بچه‌ها خیلی زود با همون تماس میگیرن. یادم ساعت 6 صبح روز 3 خرداد ماه بود که زنگ تلفن به صدا در اومد. زودتر از ما سمین از خواب بیدار شده بود و تلفن رو برداشته بود. وقتی صدای پرهیجان داداش خسرو گفتنش رو شنیدم، انگار آب سردی رو آتیش درونم ریخته شد. تلفن رو از دست سمین گرفتم و با گریه گفتم این همه وقت کجا بودید مادر؟ الان کجایید؟ جاتون راحته؟ شهریار چطوره؟ اذیت نشدید؟ خسرو در حالی که صداش میخندید گفت مامان، عموم بده منم حرف بزنم. الهی قربونت برم. گریه نکن. ما خوبیم. هممون خوبیم. نیم ساعتی هست که رسیدیم به اون خونه‌ای که واسمون گرفتن. اینجا جامون راحته مامان. مسیر سختی رو پشت سر گذاشتیم، اما الان جامون خوبه خدا رو شکر. زنگ زدم از نگرانی درتون بیارم. اما ممکنه تا مدتی نتونم باهاتون تماس بگیرم. به محض اینکه جایی ساکن بشین بهت زنگ میزنم. خیالم که بابت سلامتیشون راحت شد، گوشی رو به بهرام دادم و سجده شکر به جا آوردم. 2 هفته بعد از اون تماس دوباره خسرو تماس گرفت. با کمک آقای فاطمی تونسته بودن
برای کارای اقامتشون اقدام کنن. به واسطه یه پول زیادی که بچه‌ها داشتن و سرمایه‌ای که با فروش خونه‌هاشون براشون فرستاده بودیم، تونست از طریق روابطی که داشت پرونده اقامت پسرا رو به جریان بندازه. کمتر از 1 سال بعد کارای اقامت بچه‌ها جور شد و بچه‌ها راهی آلمان شدن. تو اون مدت بیشتر داراییشون رو خرج اقامت و زندگی تو ترکیه کرده بودن و پول زیادی براشون باقی نمونده بود. خسرو تونست تو کالج مشغول درس خوندن بشه و شهریار ترجیح داد درسش رو رها کنه و مدتی توی کافه کار کنه و کمی تجربه کسب کنه و بعد کارش رو جدا کنه و کافه خودش رو راه بندازه. کلا شهریار از بچگی شبیه به خسرو نبود. علاقه آنچنانی هم به درس نداشت. هزینه بچه‌ها با وجود کار کردن شهریار بازم خیلی بالا بود و بهرام به تنهایی از پس مخارج اولیه‌شون بر نمی‌اومد. آخه 2 نفر بودن. اگه 1 نفر بودن شاید. اما 2 نفر واقعا سخت بود. مخصوصاً که شهریار نیاز به سرمایه اولیه واسه کارش داشت و خسرو هنوز نمیتونست کار کنه و درآمدی نداشت. واسه همین تمام ثروتی که از خان برام مونده بود و فروختم و تبدیل به ارز کردیم و همه رو فرستادم واسه پسرام. دلم نمیخواست تو کشور غریب کمبودی داشته باشن و از طرفی اون زمینا و پولا رو نهایت متعلق به خود پسرا میدونستم. یعنی همینم بود. از پدرشون به من رسیده بود و از منم به پسرام میرسید دیگه. پس حالا چه فرقی میکرد بعد از مردنم بهشون برسه یا الان که زندم؟ مهم این بود که تو روزای سخت به دادشون برسه. خیالم بابت بچه‌ها راحت شده بود و فقط درد دوری و دلتنگیشون آزارم میداد. البته مرتب تماس میگرفتن و باهاشون حرف میزدم و ازشون میخواستم سرشون به کار و درسشون باشه و دعا میکردم اون جنگ کذایی زودتر تموم بشه تا بتونم بچه‌هامو ببینم. نوروز سال 62 بود که بهرام دم عید هممون رو غافلگیر کرد و ما رو دعوت به سفری به استانبول کرد. با دیدن بلیطا به یاد پسرا افتادم. میدونستم نمیتونم بیان ایران، اما میتونستم بیان استانبول و اونجا هم دیگر رو ببینیم. اما وقتی این پیشنهاد رو به بهرام دادم، درس سنگین خسرو مشغله شهریار رو بهونه کرد و پیشنهادم رو رد کرد. اما در کمال تعجب وقتی از فرودگاه استانبول خارج شدیم، از دور چشمم به جوونی افتاد که بی نهایت شبیه به خسرو بود. دست گل رز قرمزی به دست داشت و کت و شلوار سرمه‌ای رنگی پوشیده بود و کنارش هم شهریار ایستاده بود. خسرو حسابی تغییر کرده بود و شهریارم قد کشیده بود و ریش و سیبیل در آورده بود. نفهمیدم چطور دویدم و جفتشون رو بغل گرفتم. با گریه میبوسیدمشون و حس میکردم مردم و تو بهشتم. دلم نمیخواست حتی لحظه‌ای پلک روی هم بذارم و دیدنشون رو از خودم دریغ کنم. تو همون 2 سال بچه‌هام به لحاظ ظاهری خیلی تغییر کرده بودن. شهریار یکی از گوشاشو سوراخ کرده بود و لباسای عجیب و غریبی پوشیده بود و خسرو هم به شدت کم حرف شده بود. اما حالشون رو هم رفته خوب بود. فقط کمی بابت شهریار نگرانی داشتم که خسرو خیالمو راحت کرد که حواسش بهش هست. 2 هفته اقامتمون عین برق و باد گذشت و برگشتیم ایران و پسرا هم برگشتن آلمان و من چقدر از بهرام ممنون بودم که اینطور سفری رو تدارک دیده بود و حتی به هم نگفته بود پسرا میان تا با دیدنشون حسابی غافلگیرم کنه. و اون سال بهترین عیدی عمرم و بهرام بهم داده بود. بعد از اون ماجرا و تا زمان تموم شدن جنگ هر 2 سال یه بار با پسرا هماهنگ می‌کردیم و واسه دیدنشون به آلمان می‌رفتیم. سال 66 بود که خسرو با هم تماس گرفت و از علاقش به دختر برادر خانم دکتر فاطمی خبر داد. پسرم سال 4 پزشکی بود و در کنار درس خوندن کار می‌کرد و تونسته بود پس‌اندازی واسه خودش کنار بذاره. وقتی فهمیدم یه دختر ایرانی تو دل اروپا دل پسر ارشدمو برده به شدت خوشحال شدم. خسرو جوون عاقل و معقولی بود و من ندیده به انتخابش ایمان داشتم. مراسم خواستگاری و نامزدی رو تلفنی انجام دادیم و با موافقت خانواده عروس 1 سال بعد مراسم عقد جمع و جوری تو ترکیه براشون گرفتیم و بچه‌ها برای گرفتن مراسم مفصل‌تر راهی آلمان شدن. پریسا همسر خسرو دختر با نمک و مهربونی بود. قد بلند و لاغرندام بود و لبخند قشنگش دل پسرمو برده بود. خوشحال بودم که خانواده همسرش کنارش بودن و خسرو دیگه احساس تنهایی نمی‌کرد. فقط دلنگرون شهریار و رفتارای خاصش بودم. آخه تو دنیای دیگه‌ای سیر می‌کرد. خسرو میگفت مدتی با یه دختر آلمانی هم خونه بوده و این موضوع واسه منی که تو محیط بسته و مذهبی بزرگ شده بودم به شدت آزاردهنده بود. اما نمیتونستم عین خسرو به شهریارم رو نهی کنم و اونو مجبور کنم مطابق میل من رفتار کنه. اما هر بار که خسرو و پریسا تماس میگرفتن سفارش شهریار رو بهشون میکردم و ازشون میخواستم حواشو داشته باشن و تنهاش نذارن. و مدام به پریسا اصرار میکردم یه دختر ایرانی خوب شبیه به خودش رو با شهریار آشنا کنه، بلکه این پسر یاغی سر و سامون بگیره. اما شهریار زیر بار نمیرفت و
دلش گرم زندگی بی سر و سامونش بود. 2 سالی بعد از ازدواج خسرو بود که یه روز خسرو به هم زنگ زد و گفت شهریار با یه دختر یونانی آشنا شده و قصد ازدواج داره. و من با اینکه اصلا راضی نبودم شهریار بخواد با یه دختر غربی ازدواج کنه، اما مجبور بودم با دلش راه بیام. همین که دست برداشته بود از دخترای رنگارنگ و می‌خواست ازدواج کنه، از نظر بهرام خوب بود و به قول بهرام باید سجده شکر به جا می‌آوردم. به اصرار من شهریار و نامزدش سفری کوتاه به استانبول داشتن. نامزدش دختر معقول و مهربونی به نظر میومد. هرچند به خاطر زبونش نمیتونستم باهاش ارتباط بگیرم، اما از سر و ریخت شهریار مشخص بود که تونسته این پسر رو تا حدودی سر به راه کنه. و اینطور شد که شهریارم ازدواج کرد و خسرو به هم میگفت زندگی خوبی هم داره خدا رو شکر. یادم سال 70 اولین نوام به دنیا اومد. جنگ تموم شده بود اما پسرها هنوز جرأت برگشت به ایران رو نداشتن و دیدارهای ما همچنان توی ترکیه انجام میشد. بعد از تولد اولین نوام سارا و بزرگ شدنش، پریسا سالی یه بار همراه دختر کوچولوش بهمون سر میزد و دل منم به همون رفت و آمدای گاه و بیگاه بچه‌ها خوش بود. صمیم پرستاری خونده بود و بعد از اتمام درسش با یکی از همکلاسیاش ازدواج کرده بود و زندگی خوبی هم داشت. میدونست من مادر واقعیش نیستم، اما هنوزم وابستگی و علاقه شدیدی به من داشت و هر روز بعد از اتمام کارش بهم سر میزد و اونقدر با محبت بود که من گاهی یادم میرفت این دختر هم خون من نیست و از شکم من به دنیا نیومده. زمان به سرعت برق و باد در گذر بود و بچه‌ها روز به روز بزرگتر میشدن و بیشتر از زمان فاصله میگرفتن. با تولد 2 قلوهای شهریار این بار بهرام با تلاش زیاد تونست برام ویزای توریستی بگیره تا برای دیدن بچه‌ها به آلمان برم. 1 ماهی که اونجا بودم جز بهترین روزای زندگیم بود. هرچند دلتنگ بهرامم میشدم، اما از اینکه بعد از مدت‌ها میتونستم دل سیری بچه‌هامو ببینم واقعا خوشحال بودم. با دیدن زندگی بچه‌هام روزی 1000 بار خدا رو شکر می‌کردم. این وسط خسرو خیلی دلش می‌خواست برگرده ایران، اما می‌ترسید براش مشکلی پیش بیاد و به خاطر همین محتاط عمل می‌کرد. یادم برگشتم از اون سفر مصادف شد با فوت بدری. ستاره میگفت بدون اینکه مشکلی داشته باشه شب خوابیده و دیگه بیدار نشده. سن زیادی نداشت، اما توده پشت سرش زیاد حرف می‌زدن. حرفایی که روی زندگی ستاره هم تأثیر گذاشته بود و با وجود اینکه سن و سالش از ازدواج گذشته بود و تو زیبایی به جرئت میتونستم بگم رقیب نداشت، اما هیچ خواستگاری هم نداشت. ستاره دختر خوب و ساکتی بود و سرش گرم زندگیش بود و با وجود ثروتی که از پدر و مادرش بهش رسیده بود سعی میکرد با کارهای هنری خرج خودش رو در بیاره و تنهایی زندگیشو میکرد. خیلی دلم میخواست کاری براش کنم و مرد مناسبی براش پیدا کنم، اما ستاره تنهایی رو انتخاب کرده بود و اصراری برای ازدواج نداشت و منم دلیلش رو بهتر از هر کسی میدونستم و دوست نداشتم اذیتش کنم، اما همیشه ارتباطم رو باهاش حفظ میکردم. حوالی سال 80 بود که عطیه دوست و یار قدیمیم که تو تمام این سالها ارتباطم رو باهاش حفظ کرده بودم بر اثر سرطان از دنیا رفت. روزای سختی رو پشت سر گذاشته بود و من به عنوان دوست قدیمیش و همینطور همدم و همرازش هر کاری در توانم بود برای سلامتیش انجام داده بودم. اما خب انگار عمرش به دنیا نبود و از دنیا رفت و ارتباط من بعد از فوت اون با ده به طور کامل قطع شد. 5 سالی بود آقا جون بر اثر کولت سن فوت شده بود و خواهرها هر کدوم درگیر زندگی خودشون شده بودن و منم دیگه زیاد به ده سر نمی زدم. فوت عطیه انگار آخرین رشته اتصالمو به اون ده بریده بود. فیروزه بعد از خان هیچ وقت ازدواج نکرد و کماکان تو خونه پدریش زندگی می‌کرد و برادرزاده هاشم بهش سر می‌زدن و دور دور هواشو داشتن. این روزها آخرین روزای 76 سالگیمو پشت سر می‌ذارم. از روزای تلخ و شیرین زیادی عبور کردم. تلخیایی که هنوز تو خاطرم هست و شیرینیایی که مزه‌اش رو هنوز به یاد دارم. خسرو 2 تا دختر و یه پسر داره و شهریار بعد از تولد 2 قلوهای دختر و پسرش دیگه نخواستن که صاحب فرزند دیگه‌ای بشن. همشون زندگی خوبی دارن و درگیر روزمرگیاشون هستن. سمین دخترم متاسفانه ازدواج اولش با شکست مواجه شد و بعد از تحمل 5 سال سختی بالاخره با حمایت ما طلاق گرفت و 2 سال بعد با پسری که از همکارای بهرام ازدواج کرد و 1 سال بعد باردار شد و در حال حاضر 3 تا دختر داره. بهرامم مرد مهربون و عاشق پیشه من هم مدت‌های زیادی طبابت و کنار گذاشته و سرشو با دنبال کردن اخبار و قدم زدن تو پارک و هم نشینی با من میگذرونه. من با تعریف سرگذشتم انگار یه بار دیگه جوان شدم. با لحظه به لحظه خاطراتم دوباره زندگی کردم. دوباره نفیسه تنها و بی‌پناه شدم و دوباره با قدرت عشق زندگی تازه‌ای رو شروع کردم. گاهی اونقدر غرق گذشته می‌شدم که وقتی تو آینه به خودم نگاه می‌کردم
انتظار دیدن یه نفیسه 20 ساله رو داشتم و با دیدن چین و چروکای صورتم شگفت زده می شدم. زندگی درسای زیادی به من داد. درس عشق و صبوری، درس گذشت و مهربونی. یاد گرفتم هر خوبی پاداشی و هر بدی تاوانی داره. یاد گرفتم تو لحظه زندگی کنم و هیچ وقت حسرت گذشته و غصه آینده رو نخورم. یاد گرفتم عشق بورزم و عاشقانه زندگی کنم. انگار همین دیروز بود که ننه اومد سر کلاس و کتاب ادبیاتم از دستم گرفت. گاهی فکر می‌کنم اگه من تو اون سن با تیمورخان ازدواج نکرده بودم، اصلا با بهرام و عشق نابش آشنا می‌شدم. من با وجود تمام سختیایی که پشت سر گذاشته بودم، فقط و فقط به خاطر حضور بهرام تو زندگیم گله‌ای بابت سختیای گذشتم نداشتم و خوشحال بودم که پاداش تمام سختیام بهرام و عشق نابش بود. عشق نابی که با ذره ذره وجودش به عمق وجودم نشونده بود. تو این روزهای سخت و پرتلاطم به جرئت میتونم بگم که بهرام معجزه زندگی من بود که اگه نبود نمیدونم مسیر زندگیم به کجا کشیده میشد. اونم با وجود خانواده تیمورخان که هیچ جوره انگار قصد نداشتن دست از سرم بردارن. از همه کسایی که سرگذشت منو شنیدن میخوام که تو روزای سخت و پرتلاطم زندگیشون اگه عاشق هستن سعی کنن عاشق بمونن و عشق بورزن و مطمئن باشن که عشق درمان هر دردیه. به پایان آمد این دفتر. حکایت همچنان باقی است. دوستای عزیز و مهربونم، یه دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.